مهمون امروز ما خوشنویسی رو وارد دنیای طراحی حروف کرده. امیر عزیزم نیاز داریم که آشناشیم با عقبه و گذشته و خیلی علاقه داشتم به کپی کردن، نقاشی کردن نامه‌ها. خلأ چه چیزی رو حس می‌کنی؟ من در تمام دوران نوجوانی هر چیزی که احساس می‌کردم دوست دارم برم یاد بگیرم و رفته بودم کلاس و سعی کردم یاد بگیرم. چیزی رو هم پی نگرفتم، لابد بهش علاقه نداشتم. اگه ازت بخوام که فقط یکیش رو انتخاب کنی، انتخابت کدوم؟ طراحی حروف حتما. در کل خود منظومه هنر، خوشنویسی برای کل هنرمندانی که در این محدوده جغرافیایی دارن کار میکنن و تحت تاثیر هنر جهان اسلام هستن، خوشنویسی خیلی مهمه. تجربه یا تحصیلات آکادمیک؟ با تحصیلات آکادمیک نمیشه کار حرفه‌ای انجام داد، ولی احتمالاً با تجربه زیاد میشه کار حرفه‌ای انجام داد. میتونیم ببینیم شکنج رو؟ بله حتما. بسیار. میشه آتلیه ناسیونال دو recherche typographique، میشه آتلیه ملی پژوهش‌های تایپوگرافیک. اون اتفاق بابا شاه که میگه خط دیگران نگاه نکنی، اینجا دیگه جز اتود خودت نباید نگاه کنی. یعنی کسی که دیزاین نمیدونه احتمالاً میره کلمه طراحی. ادامه بدیم با تلسک. با تلسک هیچ وقت از این که مثلا یه تصویرسازی رو امتحان بکنم یا مثلا برم سراغ یک مدیوم دیگه‌ای نترسیدم. لحن دیزاین من، رویکرد دیزاین من رو بخواید بفهمید در حروف، میتونید به لوگوتایپ من رجوع بکنید و همون اثری که روی کاغذ میاره مخاطبش خودشه، چون اونه که میفهمه یا آدمایی که اون سطح از پیچیدگی رو میفهمن. به طراحی حروف بدون مخاطب اصلا قابل تعریف نیست. I'm Amir and I worked on book Pahlavi. Like this. Before coming to NXT, I was a calligrapher. I'm from Iran. And my specialty in Persian calligraphy is Nastaliq. I studied architecture in the Faculty of Fine Arts in Tehran University. After finishing my bachelor, I started working as a graphic designer, and after a while, I moved from graphic design to typefaces. میخوام ازت تصور کنی زندگی رو بدون حروف و اعداد. صبح که از خواب بیدار میشی و ساعتتو میبینی، هیچ عددی روش نیست. گوشیتو چک میکنی، وارد شبکه‌های اجتماعی میشی، بدون هیچ حرف و کلمه‌ای. توی شهر قدم میزنی، هیچ ماشینی پلاک نداره، هیچ تابلوی راهنمایی نیست، مغازه‌های چسبی ندارن. به دنیای بدون تایپ و حروف خوش اومدی. حالا ازت میخوام به تمام حروف و اعدادی که در طول روز میبینی دقت کن. پشت تک تک اینا یه طراح حروف و تایپوگرافر هست. ما اینجا در تایپ و تاک قرار نیست از حروف صحبت کنیم. قرار از طراحای حروف بگیم و اونا رو بیشتر بشناسیم. کسایی که با ما و اطراف ما زندگی میکنن و معمولاً به کارهاشون شناخته میشن، اما کمتر کسی از زندگی اونا و کارشون باخبره. به فصل اول تایپ و تاک خوش اومدید. امیر عزیزم نیاز داریم که آشناشیم با عقبه و گذشتت، که امیر از کجا شروع کرد تا به اینجا رسید. قربونت. من از چیزی که مرتبط باشه با طراحی حروف، از بچگی خب به هر حال دو تا امکان داشتم. خطم خوب بود و اینکه نقاشیم خوب بود، و از دبستان سوالای امتحانی، نامه‌های معلم‌ها اینها رو می‌نوشتم و خیلی علاقه داشتم به کپی کردن، نقاشی کردن نامه‌های قدیمی یا دسته چک، اینا رو جعل می‌کردم و خیلی به نقاشی کردن حروف علاقه داشتم. همیشه میگم خط و نقاشیم خوب بود، تشویق می‌شدم توی مدرسه، و اول دبیرستان بود که خوشنویسی
نقاشی و موسیقی رو تو کلاس‌های همین آموزشی رفتم و شرکت کردم و سعی کردم که یاد بگیرم اینا رو. خوشنویسی رو با آقای محمد رضا ظریف به شکل کلاسی، یعنی به شکل همون آموزش بر اساس یک روش مشخصی شروع کردم. نقاشی رو هم ایزن خیلی نقاشی همون فضای طبیعت بیجان و اینها بود و بعدش هم موسیقی در کنار این بود و موسیقی ایرانی رو کار کردم و بعد به تدریج خوشنویسی قوت گرفت. بعد از پیش آقای ظریف بودن رفتم پیش آقای غلامی در شیوه امیرخانی و بعد از یه مدتی به شیوه استاد اخوین علاقه‌مند شدم برای اینکه خب اون مدل خوشنویسی نستعلیق میراماد رو دوست داشتم و اون زمان معمولا اونایی که گرایش داشتن به سمت میراماد میرفتم پیش استاد اخوین، پیش ایشون بودم و بعداً همون سالا تذهیب رو پیش مدرسای مختلف کار کردم از جمله آقای مرتضی قورچی و به تدریج چون با هم دیگه با آقای قورچی خیلی نزدیک شده بودیم رو هم دیگه تأثیر گذاشتیم و من به واسطه ایشون علاقه‌مند شدم به شیوه میرزا غلامرضا و خوشنویسی جریان اصلی، یعنی دغدغه اصلی من شد و بعد خوشنویسی رو در طراحی گرافیک آوردم و بعد طراحی حروف. دانشگاه هنر زیبا رفتم معماری خوندم. چه سالی؟ سال 86 من رفتم دانشگاه تهران و هنر زیبا معماری خوندم و همون سالها شروع کردم به طراحی گرافیک، بعد طراحی حروف. چندین سال مشغول بودم به کار طراحی حروف، قلم‌های مختلف رو منتشر کردم تا اینکه سال 99 رفتم فرانسه برای تحصیل یک کورس پست مستر در فرانسه به نام تایپوگرافیک ریسرچ عنوان کورس است و اونجا پروژه پژوهشی رو پی گرفتم. عنوانش این بود که طراحی یه فونت برای خط پهلوی کتابی و از اون به بعدم یعنی تقریبا از سالهای 92 93 به شکل یعنی در حد انتشار اثر در کار طراحی حروف هستم و تا الان که در خدمت شما. بسیار عالی. راجع به کلاس صحبت کردی، کلاس خوشنویسی و نقاشی و اینا توی تهران اتفاق افتاد؟ بله همش تهران. ساکن تهران بودی؟ بله ساکن تهران. درود بر تو، درود بر تو. اگه برگردی عقب این پروسه رو ما ریورسش کنیم، خلای چه چیزی رو حس میکنی؟ چی رو یاد میگیری؟ چیزی به ذهنم راستش نمیرسه. یعنی من در تمام دوران نوجوانی هر چیزی که احساس میکردم دوست دارم برم یاد بگیرم و رفته بودم کلاس و سعی کردم یاد بگیرم، از ضربی خوانی گرفته تا نمیدونم تا کلاس های مربوط به ادبیات و اینها. یعنی احساس خلایی در زمینه نمیکنم، یعنی اگر چیزی رو هم پی نگرفتم لابد بهش علاقه نداشتم. جالب، جواب جالب میتونه باشه. من به این نکته اشاره کنم که ما در گالری آداپا هستیم و فضای باز بچه‌ها رفت آمد دارن. تشکر کنم از آداپا که این فضا رو در اختیار ما گذاشت تا با امیر مهدی عزیز گفتگو کنیم. امیر مهدی خب مشغول به طراحی تایپ فیس هستی و یک سابقه خوشنویسی هم داری. اگه ازت بخوام که فقط یکیش رو انتخاب کنی، انتخابت کدوم؟ طراحی حروف حتما. حتما طراحی حروف. جالبه. و بین آرت و دیزاین انتخابت کدوم میتونه باشه؟ فعلا دیزاینه، ولی احتمالاً باز هم دیزاینه. یعنی دیزاین رو بیشتر بهش علاقه‌مند هستم تا اینکه وارد فرآیند کاملا خلاقانه که نهایتاً به یک خروجی هنری برسه. فکر میکنم که در مقطع فعلی به دیزاین و پژوهش برای دیزاین در مجموع علاقه بیشتری دارم تا آرت ورک یا کار هنری. بسیار عالی. من فکر میکنم تو فرد مناسبی هستی که ازش بپرسم که آیا واقعا فونت تو در دوران حاضر جایگزینی کاربردی برای خوشنویسی هست یا نه؟ چون خوشنویسی سال هاست که شاید به اون شکلی که قبلا مرسوم بوده کاربردش از دست داده و رفته به سمت تزیینی شدن. آیا واقعا جایگزین خوبیه فونت برای این اتفاق؟ آره به نظر من هست، چون خوشنویسی اون کاربرد خودش رو بعد از معرفی حروف سوربی از دست داد
و نتونست خودش رو منطبق بکنه. خوشنویسی، منظور اینجا خوشنویسی نستعلیق معمولا هست، چون داریم در مورد ایران و فضای فارسی زبان حرف میزنیم. اون کاربرد خودش رو از دست داد، اون تنوع خودش رو از دست داد و جایگزین شد با حروف چاپی و مردم هم مشکلی نداشتن. بنابراین احتمالاً اگر بخوایم به نیاز مردم توجه بکنیم برای داشتن حروف متنوع، احتمالاً حوزه تایپوگرافی و که خروجیش میشه طراحی حروف، احتمالاً اون میتونه این نیاز رو پاسخ بده در دوران حاضر. بله. موافقم با تو این مسیری که برامون تعریف کردی از گذشته تا الان، ایران، خارج از ایران، کارای چه آرتیست یا دیزاینری رو تأثیر گذاشت؟ در ابتدا احساس میکنم که مثلا از سنین خیلی کودکی کمال‌الملک خیلی رو من تأثیر گذاشته. روی کردش به هر حال اینکه در یک دوره‌ای که ما نقاشی به شکل یک اثر هنری نداشتیم و تصویر سازی بود و در خدمت کتاب بود، نقاشی در مجموع. یعنی به اینکه بگیم یک اثر مجرد نقاشی که ما این رو بگیریم و مثلا در خونه نگه داریم و در موردش صحبت کنیم نبود و عمدتاً تصویرسازی بود، تصویرسازی که در خدمت کتاب بودن یا در خدمت یک کاربرد مشخصی بودن. کمال‌الملک در اون عصر با اون سابقه خانوادگی که همه خانوادهشون عموش سنی‌الملک بود و خیلی از بزرگان نقاشی در خاندان غفاری بودن، همچین رویکردی رو در نقاشی پی گرفت و بعداً نتیجه کارش، نتیجه اون رویکردش یک اتفاق خیلی غیر قابل انتظار نسبتاً در جریان نقاشی بود و حرفه نقاش تقریباً بعد از کمال‌الملک که به وجود اومده. خب در بچگی خیلی، در ایام بچگی خیلی تحت تاثیر کمال‌الملک بودم. اون قیافش و اون حال هوایی که داشت به واسطه یک کتابی به نام کمال هنر بود که نشر سروش منتشر کرده بود. من اینو توی دست دوم فروشی این کتاب خریده بودم. کتابم فکر کنم چاپ 66 68 بود. کتاب جلد آبی داشت. بعد پس از اون آرتیستایی مثل قاسم حاجی زاده که نقاش بود، اون خیلی رو من تأثیر گذاشت. اینکه چطوری با در نظر گرفتن فرهنگ ایرانی و زیست ایرانی سعی کنیم که یک بیان مدرنی داشته باشیم. حاجی زاده خب میگم خیلی تأثیر گذاشت. عکاس‌هایی هم بودن که تأثیر گذاشتن مثل بهمن جلالی، ولی اینکه در فضای مثلا خوشنویسی یا مثلا فضای طراحی اینا مثلا کسی باشه که الان بتونم ذکر کنم، نه یادم نمیاد. بیشتر این اواخر گزینه‌ای نداریم که تأثیر گذاشته باشه. ببین بحث تأثیر نیست، دنبال اون جرقه‌ام که فردی باشه که یک جرقه‌ای در ذهن امیرمهدی زده باشه و خب به هر حال میرزا غلامرضا اصفهانی خب خیلی شخصیت مهم و موثری بوده در زندگی من و تقریبا این 17 سال اخیر زندگی من همیشه درگیر بوده با این شخصیت، چه به عنوان یک هنرمند چه مثلا به عنوان یک شخصیت مهم در دوره ناصری. اون زندگیشون، اعتماد به نفسشون، نحوه تعاملش با دستگاه قدرت، اینها خب به هر حال میرزا غلامرضا خیلی شخصیت موثر و مهم و اثرگذاری بوده. ولی اینکه بگم مثلا در کار حرفه‌ای من مثلا مستقیما از میرزا بهره‌ای بردم، در نگاه من تأثیر داشته، نه. در خلاقیت من میرزا تأثیر گذاشته، ولی مثلا این هنرمندانی که قبلش گفتم، قاسم حاجی زاده یا کمال‌الملک، اینا در تلقی من از هنر معاصر تأثیر گذاشته. بسیار عالی، بسیار عالی. ما قراره بعد از اینجا به صورت سورال البته بریم به یک سالن تتو و شما تتو بزنید. ازت میخوام بپرسم که این تتو قراره چه محتوایی داشته باشه و قراره با چه فرمی اجراش؟ والا من خودم خیلی به این فکر میکنم که اگه بخوام یه تتو اجرا بکنم
چی خواهد بود، اما فکر میکنم که یه تصویره. فکر نمیکنم که حرف و خط و این چیزها باشه. احتمالا یک تصویریه که باز برآمده از سنت تصویری ایرانی، اما یه بیان طنزآلود هم احتمالا داشته باشه. مثلا اگه بخوای برام مثال بزنی. خب اینم نزدیکتر بهش فکر کردی؟ راستش نه، یعنی اونقدر هنوز فکر خاصی به تتو نکردم که چه تتویی باشه. میدونی تتو بهانه است. هدف از این سوال اینه که یک چیزی که با خودم همیشه داشته تا باشم آخر عمر، آره، و ببینیش و هیچ وقت خسته نشی ازش. حالا خصوصا فرم حروف، ولی خب اگه مایل نیستی که این اتفاق بیفته تصویر هم میتونه باشه. ولی خب من به دنبال حروفم. حروف نمیدونم، مثلا شاید یا علی مددست میرزا امضاش باشه، شاید اون باشه، چون روی این خیلی کار کردم. یه حجاری هم از امضای میرزا روی سنگ انجام دادم توی یه ورکشاپی که تو فرانسه داشتیم، اونو از دل سنگ تراش دادم، ولی بیشتر از اون فکر نمی کنم چیزی به ذهنم برسه. جالبه، میپذیرم ازت. خودش عبارت جالبیه. یک طراح جوون رو بهمون معرفی میکنی، کسی که این سالها حالا باهاش آشنا شدی و حس میکنی که پتانسیل خیلی خوبی داره برای ادامه دادن؟ هیچ کس. چرا؟ خیلی ناامیدانه بود. نه است و خیلی مثلا خودتو در یک برهه‌های یه کارهایی ازت دیدم که خیلی به نظر من جالب بوده. حکمتانه رو خودم بهت گفتم که فدای تو، کار خیلی جالبی بوده. مثلا بعضن طراحانی هستن که میبینم کارهای جالبی میکنن، اما اون استمرار رو ازشون نمیبینم. مثلا فکر میکنم که 2-3 تا کار چند سال پیش از حسام الدین باقریان دیدم که به نظر من کارهای جالبی بودن. درود بر تو، ممنون از لطفی که داشتی. امیر، چقدر دانش خوشنویسی به تو توی انجام کارهایی که داری انجام میدی کمک میکنه؟ اصلا آیا لازمه که یک تایپوگرافر دانش خوشنویسی داشته باشه، یا خوشنویس باشه، یا چیزهای شبیه به این؟ آشنایی با خوشنویسی و دونستن مأموریت خوشنویسی، الگوهای خوشنویسی چه تفاوتایی با هم دیگه دارن، وضعیت خوشنویسی در ایران، شیوه‌های خوشنویسی که با چه روندی تکمیل شدن در پی هم دیگه، اینا خیلی مهمه که یه طراح حروف با اینها آشنایی داشته باشه، چون خوشنویسی در جهان اسلام به واسطه اون ارزشی که نوشته و نوشتار داره، همون ارزش مذهبیش یا ایدئولوژیکی که داره خوشنویسی و خط در جهان اسلام، خب خیلی مهمه. و به هر حال ما هم داریم با حرف کار میکنیم. در کل خود منظومه هنر خوشنویسی برای کل هنرمندانی که در این محدوده جغرافیایی دارن کار میکنن و تحت تاثیر هنر جهان اسلام هستن، خوشنویسی خیلی مهمه، چون خوشنویسی همیشه مهمترین هنر جهان اسلام بوده، با فاصله خیلی زیاد نسبت به هنرهای دیگه. و برای این شناختن منطق خوشنویسی، اتفاقاتی که درش افتاده، رسالات خوشنویسی، اینا همشون به ما کمک میکنه که ما یک درک درستی از این جغرافیا، هنرش، خواستگاهش، مخاطبش و اینها داشته باشیم. خیلی موارد نظری غنی داره اینا. ولی اینکه فرم خوشنویسی، یادگیری خوشنویسی به عنوان تکنیک، به عنوان فن خوشنویسی آیا میتونه به طراح حروف کمک بکنه؟ هم بله و هم نه. از این نظر میتونه کمک بکنه که ما یک آگاهی نسبت به یک منبع خیلی وسیع حرف نویسی داشته باشیم و به ملزومات اون این منبع عظیم آگاه بشیم. این که در خوشنویسی حروف چطوری نوشته میشن، نسخ و نسخ تعلیق و سایر الگوهای خوشنویسی چه تفاوتی نسبت به هم دیگه دارن، چه رفتاری دارن روی خط کرسی، یا به چه شکل باشون میشه ترکیب بندی کرد، اینا همشون خیلی مهمه. ولی این که این مایه اصلی ما برای طراحی حروف بشه، نه، این گمراه کننده است، چون یک اعتماد به نفس کاذبی میده به طراح
و طراح به جای اینکه بره مبانی دیزاین رو یاد بگیره و به واسطه دیزاین بتونه حروف رو اجرا بکنه و به حروف فکر بکنه، شروع میکنه از منطق خوشنویسی استفاده میکنه در یک کاربردی که اصلا خوشنویسی برای اون کاربرد تعریف نشد. موافقم بود کاملا. کما اینکه چارچوب هم میسازه و شکوندن اون چارچوب بعضا میتونه خودش تبدیل به موزه. یه مثل یا یک جمله عامیانه هست به نام برو دارمت، به اسم برو دارمت. ما یه پلتفرم ایجاد کردیم برای حمایت مالی از تایپوتاک به اسم daramet.com/taypotak که هر مبلغی در توانتون میتونید برید تو این سایت و پرداخت کنید که این چرخه ادامه دار باشه و ما هم دلگرم. اگه به هر دلیلی این شرایط براتون امکان پذیر نیست، لایک، کامنت و سابسکرایب شما هم میتونه به ما کمک کنه تا دلگرم باشیم و ادامه بدیم. مرسی. برمیگردیم به تایپوتاک. توی طراحی حروف دنبال چه چیزی هستی امیر مهدی؟ اینکه اصلا چرا این مدیا رو انتخاب کردی؟ چرا نقاشی رو ادامه ندادی یا چرا تصویرگری رو یا تصحیح رو؟ به هر حال شاخه‌های مختلفی رو تست کردی. چی شد که این انتخابت شد و سعی کردی حرفتو با این مدیا به مخاطبت برسونی؟ مدیوم طراحی حروف یک تفاوتی با سایر مدیوم ها داره، اینه که در طراحی حروف اون اجرا و اون فرایند بهتر کردن فرم ها منو خسته نمیکنه. یعنی میتونم تا حد خیلی خوبی این فرآیند رو ادامه بدم. ولی خیلی از شاخه‌های هنری که من تجربه کردم، یک جایی که من به یک کلیتی میرسم و میدونم که مثلا چی میخواستم از این، دیگه بیش از اون دلم نمیخواد که اونو بپرورونم، پیش ببرم. اما تو طراحی حروف احساس میکنم که نه، این کشش رو دارم که باز هی این رو پیش ببرم، هی اینو بهبود بدم، حروف رو هی یک کل هماهنگتری رو بسازم. تا الان این کار خستم نکرده. یعنی احساس میکنم که اگر فرضاً خط نویسی، خوشنویسی یا هر چیزی که نیازمند حرکت دست هست رو پی نگرفتم، علتش اینه که چون به لحاظ اجرایی تو ذهنم هست که این قراره چه خروجی داشته باشه، ولی اینکه خودم بیام دوباره این رو به اون نتیجه برسونم برای من زیاد چیزی نداره، زیاد کششی نداره. موافقم کاملا. باز در واقع من اینو میتونم تشبیهش کنم به یک شیء طلایی یا طلاگونه که چکش‌پذیری بالایی داره. بله. هر چقدر بیشتر اینو چکش میزنیش باز هم جای کار داره. دقیقاً. هر پروژه نسبت به پروژه بعدی باز این آتش رو دارم که تو این پروژه دیگه از اون چیزهای قبلی استفاده نمی کنم. اینو به شکل خیلی بهینه‌تری احتمالاً پی میگیرم. بیشترش همینه. این نکته خیلی مهمیه، چون بعضن آدما دچار تکرار مکررات یا نگه داشتن سیف زونشون میشن. یعنی من اگه امیر مهدی مصلحی شدم پس اوکیه و میتونم اینو ادامه بدم، ولی تو میگی که من اینو میشونم و وارد جریان جدیدی میشم. آره، به نظر من مثلا اگر هر کدوم از کارهای سابقم رو نگاه کنم، فکر میکنم که مثلا درشون خیلی نقاط ضعف پیدا میکنم مدام و سعی میکنم که اینا رو بهتر بکنم. و اینا حداقل تا 2-3 سال پیش اینطوری بود که مثلا در یک کار 50 تا نقطه ضعف میدیدم، بعد 2 سال که بهش رجوع میکنم الان مثلا 25 تا، بعد مثلا هی داره کم و کمتر میشه. نمیدونم دیگه حدش چه جوریه که مثلا بعد مثلا 3-4 تا کار باشه که 10 سال ازشون بگذره و بعد بگم که نه اینا کارهای مثلا به نظر من به یک قوام فرمی رسیدن. نامتناهیه، ولی به هر حال همچین رابطه‌ای هم من با کارهام دارم. خب ازت بپرسم که در طول روز چند ساعت رو مشغول به کار هستی؟ خیلی کمه. یعنی قدیم پیش میومد که مثلا قدیم که دارم میگم 2-3 سال پیش میومد که واقعا 13-14 ساعت، شاید مثلا بیشتر، این مدام مشغول بودم، طراحی میکردم، یعنی چیز میکردم. سر کار دیگر هم، فونت دیگر هم به همین شکل در یک مقطعی خیلی مشغولش بودم اینا. اما در مجموع کارم در طراحی حروف خیلی سریعه.
یعنی میتونم در مدت زمان خیلی کمی به یک نتیجه خوبی برسم که بعد اونو بذارم کنار و بعد این مدتی بتونم اونو هی بهتر و بهتر بکنم. ولی اینکه مدام این کار رو انجام بدم نه، خیلی کمه. مثلا هستن فونتایی که مثلا من توی مثلا مسیر طراحی کردم، منتشرشون هنوز البته نکردم، یا مثلا فونتی بوده که طراح یه نشری، یه ناشری به من رجوع کرده برای طراحی روی جلد یک کتاب، بعد میگه که در اون فضایی که روی جلد قبلی رو کار کردی حرکت بکن و من میام برای اینکه کارم سریع‌تر بشه اون لترینگ که برای اون روی جلد کرده بودم رو فونت میکنم. مثلا شده بعضا در طی 2-3 روز باشه. ولی میگم همین که هی بازنگری میکنم کارامو، هی سعی میکنم بهینه‌تر بکنم، فرایند رسیدن به نتیجه رو هم برای من سریع‌تر میکنه معمولا. برای همین عمده وقتم بیشتر به کارهای پژوهشی و دانشگاهی شاید بگذره، چون تحقیق رو خیلی دوست دارم. اجرا برای من اونقدر زمانبر نیست. بسیار عالی. سوال بعدی هم دقیقا همین بود که در طول روز به جز حالا کار حرفه‌ای که انجام میدی چه کارهای دیگه ای انجام میدی یا اوقات فراغتت رو چطور پر میکنی؟ من چون کار دانشگاهی میکنم و حوزه تخصصی من مطالعات نسخ خطی و مصنوعات نوشتاری هست، عمده ایامم مصروف به همین کار دانشگاهی و تحقیق و پژوهش که در مورد باز خط هست و بیشتر ایده خط هست. مثلا کار ارشدم توی هامبورگ نقش ناظر در ساخت کتیبه جلوخان مسجد مدرسه سپهسالار بود، کار میرزا غلامرضا، که این یک کار 1 ساله دانشگاهی بود و کاری که برای PhD بنا دارم انجام بدم در مورد نستعلیق کتیبه‌ای در کتیبه‌های نستعلیق، اصلا چه ویژگی داره و چه چیزهایی تأثیر گذاشتن در اون دوره، چه چیزهایی مؤثر بودن که همچین قالبی به وجود اومده، همچین سطحی از نستعلیق نوشته ها در کتیبه ها به وجود اومدن در این سطح گسترده. جالب. کتیبه نویسی هم مقوله‌ای که خیلی کمتر بهش پرداخته شده، معمولا مخفول واقع شده. شبها بهتر کار میکنی یا روزها؟ شبکاری یا روزکار؟ روزکارم. من چون میگرن دارم شب اذیت میشم. کلا کار با کامپیوتر هم در مجموع منو اذیت میکنه. اینکه حالا سریع کار میکنم از این یک از دلایلش هم همین هست که زیاد نمیتونم دیگه. قبلا میتونستم ساعتها با کامپیوتر کار بکنم، اما الان دکتر درد گردن و همون میگرن و اینها زمان کمتری رو مصروف کامپیوتر میکنم، ولی روزها برای من راحت تر هستن. این مصائبی که کار ما داره دیگه. آره باشه، دست و پنجه نرم کنی و هم غیر قابل پیش بینی هم دیگه چاره جزی نیست. 3 تا از بهترین کاراتو میتونی برامون نام ببری که کدوم هست از دید خودت؟ دید خودم به لحاظ اجرایی شاید اونقدر اون کیفیت کار امروزم نداشته باشه، ولی تلسک کاریه که خیلی دوست دارمش. نظرم کار خیلی مهمیه. شکنج رو هنوز منتشر نکردم، به نظرم از مهمترین کارهام هست. ما میتونیم ببینیم شکنج رو؟ بله حتما. شکنج نشونتون میدم. و کاری که در دیگر هم انجام دادم کار مهمیه به نظر من، اما شاید مثلا اونو چرا اونم میتونم بگم از کارهای مهمم هست و غیر از 3 رو تایپفیس انتخاب میکنم. پروژه لوگو تایپوگرافی انتخاب میکنم. لوگو تایپ مثلا نمیتونم مثلا بگم که این رو من مثلا به عنوان مثلا کاری که خیلی دوست دارم معرفی میکنم، ولی احتمالا مثلا کارهای مثل نویز یا مثلا این کارها که در یک دوره‌ای برای من خیلی اثرگذار بودن، مثلا اینا رو خیلی بهشون توجه دارم. یا آره مثلا همین لوگو تایپ تلسک یا نویز به نظر من کارهای خیلی مهمی هستن که تا به کنون طراحی کردم، یعنی در کار حرفه‌ای من خیلی تاثیر گذاشتن. درود بر تو. موافق و هم نظرم باهات کاملا. فرض میکنیم که یک مغولی به ایران حمله کرده
و قرار کار بر روی حروف فارسی و کلا حروف ممنوع بشه. اگه این کار نمی‌شدی چی کاره می‌شدی؟ میرفتم بازار. کسب و کار رو در بازار خیلی دوست دارم. کار سمساری رو هم خیلی دوست دارم. جالب و عجیب. آره. تو عجیبی. تجربه کار سمساری رو هم دارم، یعنی کار کلا کارشناسی آثار مثلا حالا عتیقه نمیشه گفت، حالا عتیقه اصطلاح متداولشه، ولی اون کار رو خیلی دوست دارم و به شکل خیلی اعتیادآوری یک زمانی دوچارش بودم، ولی از اون کلکسیون فضا جمع می‌کردی یا صرف خرید و فروش؟ کلکسیون هم جمع میکنم. بیشتر این که مثلا میتونم کارها رو صحت سنجی بکنم. الانم میگم این که در بخش نسخه شناسی کار دانشگاهی من پی میگیرم اینه که کلا اصالت سنجی چیزها رو خیلی دوست دارم. فکر کنم که این علاقم به سمساری و کار مثلا خرید و فروش اجناس دست دوم، مثلا مطلوب من یه زمانی این بود که مثلا برم تو پاساژ 40 ستون منشری، اونجا بشینم کار مرمت تذهیب و کارشناسی نسخ خطی و این چیزا رو انجام بدم. مثلا این خیلی دوست داشتم این کار رو، اون فضا رو دوست داشتم. این مثلا این کتاب بیارن، نمیدونم عکس بیارن، بگم که ببین من میارزه نمیارزه واسه چه دوره‌ای هست. فکر میکنم که البته من اون بخش مغولش مخالفم، چون مغول زمانی که به ایران حمله کرد، به هر حال هر سرزمینی که حمله میکنه به سرزمین دیگر، به خصوص در زمان پیشا مدرن، جنگاوری میکردن. اما میراث تمدن مغولی در ایران خیلی میراث باشکوهیه و ما خیلی از صنایع رو، البته در اون ایام که کشور ایرانی وجود نداشت، یعنی کشور ایران با اون مرز جغرافیایی ذیل عنوان ایران و در اون محدوده جغرافیایی از دوره صفوی به بعد هست که ما اون رو داریم، بعد از اسلام منظورم. در دوره مغول با اومدن اونها خوشنویسی غنا پیدا کرد، صنایع مختلف هنری مثل ساخت چینی، کاشیکاری، همه این چیزا میراث اون تمدنه. ولی خب این باور وجود داره که مغول‌ها اومدن از بین بردن. آخه مثالی نمیشه غیر این زد. آره. اگه معاصر بگیم دوچار داستان میشیم و اگه برگردیم عقب هم داستان‌های خاص خودش رو داره. پس کماکان از هنر فاصله نمیگرفتی. حالا این خرید و فروش آثاری هم که گفتی یک جورایی به هنر مربوط میشه. نه لزوما مثلا فروش پنکیک KDK نه به هنر رفت نداره. من فکر می‌کنم مثلا اشیاء عتیقه مثلا هنری که ارزش هنری داره. نه اونا هم هست، ولی اینا هم هست. اینا هم جالبه. مثلا لوستر بارفتن یا مثلا دست دلبر، اینا هم خب پس شناختم داره که کمان که کار کردی. آره کار کردم. آره. جالبه. توی پیجت کارهایی رو می‌بینیم که عمدتاً با سفارش شاید انجام داده شده باشن و میخوام ازت بپرسم که تو چطور تفکیک میکنی فضاها رو، فضای کار سفارشی و سفارشی سازی خودت رو، و چطوری بالانس میکنی انجام دادن این کارها رو؟ خودت کدومو دوست داری؟ اصلا دوست داری سفارشی بیاد سمتت انجامش بدی یا نه خودت برای خودت سفارشی تعیین کنی و اون رو انجام بدی؟ قبلا یعنی 10-12 سال پیش خودم سفارش تعریف میکنم، چون سفارشی اونقدر سمتم نمیومد. اما الان تا سفارش باشه کار انجام میدم، غیر از طراحی حروف. طراحی حروف رو بدون سفارش همیشه پی میگیرم، پروژه تعریف میکنم و بعد دنبال یک ارگانی میگردم که اون کار یا بهش عرضه بکنم یا بفروشم یا حالا هر چیز. اما برای کارهای دیگه تا سفارش نباشه انجام نمیدم، یعنی مثلا طراحی لوگوتایپ و اینها یا لترینگ خاصی یا هر چیزی که مربوط به حروف باشه یا طراحی گرافیک باشه فقط منوط به بودن یک سفارشه که انجام میده. از طراحی حروف میگی منظور طراحی تایپ فیس، یعنی به اون شکل که تبدیل به یک چیز دیگری بشه، یا چون به هر حال لوگوتایپ هم میتونه یه طراحی حروف باشه؟ بله لوگوتایپ هم طراحی حروف منظورم هم معادل طراحی تایپ فیس دیزاینه، ولی لوگوتایپ نه، منظورم اینه که تا سفارش باشه انجام میدم، سفارش نباشه نه انجام میگم. قبلا بوده ولی الان نه. متوجهم. تا یک لبی تر میکنیم ازت بپرسم که اون قضیه مغول همچنان ادامه داره؟ یک شخص یا یک فضایی هست که اجازه نمیده شما کار کنی 3 ماه
و ممنوع ماجرا. شما این 3 ماه از چه طریقی کسب درآمد میکنید؟ نمیدونم، چون من بچه که بودم خوشنویسی کار میکردم. دایی بزرگترم که سالها پیش فوت کرد گفتش که تشویقم کرد و گفتش که خیلی خوبه که خط مینویسی و اینا. قدیم گفتن کسی که خط مینویسه هیچ وقت بیکار نمیمونه، هر شهری بره براش کار هست. ولی اگه این نباشه میگم همون ممکنه که همون کار خرید و فروش، همون آثار دست دوم و اون کار چیزو برم پی بگم، کارشناسی و کارهای مربوط به خرید و فروش آثار قدیمی رو انجام بدم. سخن جالبی گفتید. امیدوارم که یادش همیشه زنده باشه. آرتیست یا دیزاینر غیر ایرانی رو میشناسی؟ قاعدتا میشناسی به خاطر ارتباطی که داری، به ما معرفی کنی یا ما هم باهاش آشنا بشیم. میشناسین کریستیان سرکیس که هست در تایپوتک عربی که شخصیت بسیار مهمیه در خط عربی. به نظر من از بهترین طراح حروف این خط هست. طراحی حروف لاتین هم خرارد اونگر رو خیلی بهش علاقه دارم، به کارهاش علاقه دارم، خیلی کارهاش مهم بوده. طراح هلندی است که چند سال پیش فوت کرد. دانشگاه ریدینگ درس میداد و کابکا درس میداد و میراث خیلی مهمی در طراحی حروف داره. این 2 نفر الان به ذهنم رسید. بسیار عالی، بسیار عالی. ما حالا اگه شبکه اجتماعی هم داشته باشن این افراد، زیرنویس میکنیم تا بچه‌ها بیشتر باشون آشنا شن. امیر عزیز، اگه قرار باشه برای همیشه با یک تیم 4 نفره کار کنی، قطعا یکی از اعضا خودت هستی و 3 نفر دیگر رو میتونی انتخاب کنی به عنوان اعضای این گروه، کیا رو انتخاب میکنی؟ احتمالاً اون نفر دوم، احتمالاً نه قطعاً اگر اون راضی بشه سعید فروتن هست که با هم دیگه سالهاست کار کردیم و تجربه‌های خیلی خوبی داشتیم از همکاری با هم دیگه. نفر 3 و 4 رو الان میتونه کاملا فانتزی باشه، طرف در قید حیات نباشه یا درست. اصلا از یک رشته دیگری باشه. آها، یعنی یه تیم 4 نفره کلا. آره. احتمال اگه حالا سعید که الان گفتم به عنوان یک خیلی پامون رو زمین بود یه حرفی خواستم بزنم، اما تیم ایدئال من مثلا بویک احمریه که سالها پیش فوت کرده، کار چای گلستان رو، اون چای شهرزاد و اینها رو کار کرده، قدیم استاد مرمت بود و اینها بود. احمری رو مطمئنم، ولی از مابقی چیزی به ذهنم نمیرسه که دوست داشته باشم. آخه مثلا مافی و اینا رو به عنوان مثلا همکار بهشون نگاه نمیکنم، به عنوان مثلا یک تک مهرهایی که خیلی خودشون به شکل فردی جالب کار میکنن. ولی احمری کسی بوده که در همکاری خیلی کارهای مهم میکرده. اینه، چیز دیگه ای راستش به نظرم نمیرسه. سعید فروتن و بویک احمری، ترکیب جالب. آره. و امیر مهدی مسلم. امیدوارم که این تیم همیشه پابرجا باشه و اتفاقات جالبی رو رقم بزنه. ترجیحت اینه که همکاری کنی با بزرگترین برندها توی ایران و یا یک استودیوی نوپا خارج از ایران؟ کما اینکه میدونم تجربه هر دو رو داشتی، ولی انتخابت کدومه؟ ترجیحی با اینا ندارم، یعنی جفتشون اگه پروژه هیجان انگیز باشه باشون همکاری، یعنی دلیل اینکه اون همکاری رو انجام بدن احتمالاً هیجان انگیز بودن خود پروژه است، چه استودیو نوپا باشه چه برند بزرگی باشه. خب اگه قرار باشه یکیشو انتخاب کنی چطور؟ اگر کار هیجان انگیز جفتشون پیشنهاد بدن احتمالاً مثلا با برندهای بزرگ کار بکنم. داخل ایران بله، حتما. جالبه، بسیار عالی. من تشکر میکنم از بچهای پشت صحنه، حسام عزیز، حسام صمدیان، سعید لوایی و نیمای کریمی که بچه‌ها زحمت زیادی روی دوششون، امیدوارم انرژی که میذارن چند برابر بهشون برگرده. و تشکر مجدد از تو که وقت میذاری و با ما به گفتگو نشستی. میخوایم بریم سراغ پرونده مهاجرتت امیر عزیز. چطور اتفاق افتاد؟ چه چالش‌هایی داشتی و فراز و فرودتو بهمون بگو. اصلا چی شد سودای رفتن از ایران به سرت زد؟ من این احساس ندارم که مثلا، البته که خب به هر حال رفتم و دارم مدت
قابل توجهی هم دارم بیرون از ایران زندگی میکنم و یک زندگی ساختم، اما این تصور رو ندارم که از ایران رفتم. احساس میکنم که یک هر آدمی در یک مقاطعی از زندگیش به واسطه شرایطی که پیش میاد از یک جایی به یک جای دیگری میره. حالا ممکنه که همین ذیل عنوان مهاجرت هم تعریف و شناخته بشه. من بعد از اینکه یک کنکور ناموفق کارشناسی ارشدی در ایران دادم و نتونستم وارد دانشگاه بشم به دلایلی، چه رشته‌ای قرار بود دنبال؟ پژوهش هنر. بعد به فکر تحصیل در یک دانشگاهی در آکادمیای غربی افتادم و از سن فکر کنم سن بالایی هم یادگیری زبان رو شروع کردم. یه 4 سالی زبان میخوندم و اینها و همون ایام ازدواج کردم. همسرم پذیرش گرفت برای رشته فلسفه در دانشگاهی در بلژیک. بعد از اینکه ایشون پذیرش گرفت من به این فکر افتادم که ایشون رو همراهی بکنم. یک دوست عزیزی برنای زدپناه مشورت گرفتم و این برنامه‌ای که در فرانسه من گذروندم رو پیشنهاد داد. فکر کنم یه 2 هفته بیشتر زمان نداشتم. برای اون برنامه درخواست دادم و پذیرش گرفتم و رفتم فرانسه. یعنی انتخاب خاصی نبود. البته خب خیلی خوشحالم از اینکه این مسیر رو طی کردم. خیلی در طراحی حروف و در این کیفیتی که من الان در کارم دارم مؤثر بوده. در شناخت متد، در شناختن متد، ضرورت متد در کارهام خیلی تأثیر گذاشته. تحصیل در غرب و نگاهم کلاً به پروژه ها و اتفاقات خیلی متفاوت شده. ولی اینکه مثلا سودای این باشه، یعنی برنامه زندگیم رو این ببندم که الان قراره یک اتفاق خیلی ویژه‌ای بیفته، نبود. اگرچه رفتم و خیلی سعی کردم که یاد بگیرم و پیشرفت بکنم در کارم، ولی اینها بیشتر اون چیزی که مقدم هست کارمه. یعنی این تغییر مکان اون چیزیش درش ارزشمنده برای من که تونستم به واسطه این تغییر مکان تجربه زیادی رو کسب بکنم، با آدم‌های بیشتری در ارتباط باشم و چیزهای بیشتری رو یاد بگیرم. بسیار عالی. پس یک حادثه بوده در واقع رفتن تو؟ یعنی نه حادثه نبوده، این بوده که در برنامه بهش فکر می‌کردی؟ بله بهش فکر می‌کردم، ولی در یک مقطعی خیلی با شتاب خیلی زیادی پیشرفت. برنا رو از ایران میشناختی یا نه از طریق شبکه اجتماعی باش در ارتباط نه، بودی؟ به شکل آنلاین با هم دیگه در ارتباط بودیم و اولین کسی هم که بعد از رفتن به فرانسه من دیدم برنا بود. و چالش زبان رو چطور حل کردی؟ با زبان انگلیسی اونجا مکالمه داشتی؟ بله، اونجا دوره ما به انگلیسی بود و چالش خاصی نداشت، چون به هر حال اونا هم زبان دومشون بود، فرانسوی و انگلیسی، و خوب بود. کارات خوب پیش میره. آره. خدا رو شکر. اسم افراد زیادی اومد تا الان که مشغول گفتگو بودیم. همه عزیزان دعوتم به تایپ و تاک، چه داخل ایران باشن و چه خارج از ایران. امیدوارم که روی صندلی تایپ و تاک بشینن با هم گفتگو کنیم و در تایپ و تاک به روی همه بازه. میخوام ازت بپرسم که اونجا الان مشغول چه کاری هستی و چطور کسب درآمد میکنی؟ چطور اموراتتو میگذرونی؟ کسب درآمدم بیشتر به واسطه بورس دانشگاهیه و کار دانشگاهی که انجام میدم. عمدتاً مشغول کار دانشگاهی هستم و در کنارش همکاری با تایپ و تک دارم و یک پروژه نستعلیق اردو رو با تایپ و تک دارم پیش میبرم و پروژه شخصی خودم هم هست. فونتایی که دارم طراحی میکنم به فونت روایتی که اخیراً طراحی کردم، فونت شکنجه هم که بیشتر طراحی کردم، اینا در صف انتشار هستن. از ایران هم که مدام پروژه‌ای میاد سمتم و همکاری میکنم و به این شکل دیگه، به شکل دانشگاهی کار و از این راه در مجموع.
اتفاق مورد جالبی نیست. از تایپوتک اسپوری. میدونم یه روزی تایپوتک و تایپوتاک با هم یه کار مشترک رو انجام بدن، چون طراحهای ایرانی استنباط من اینه که خیلی شاید اون طرف میدونی شاید شناخته شده نیستن یا کسی خبر نداره ما داریم تو ایران چی کاری رو انجام میدیم. آیا واقعا اینطوره؟ بیخبرن از ما یا کم خبر دارن؟ خب باید اولا مشخص کنیم که مخاطبمون در اصل کیه. مخاطب ما اگر طراحانی هستن که خط عربی کار میکنن، بله خیلی هاشون از فضای ایران باخبرن، دنبال میکنن. مثلا از دوستان فلسطینی من امیما دژانی این کار تمام تقریبا طراحان ایرانی رو دنبال میکنه، خیلی علاقه‌مند فضای طراحی ایرانی، طراحان حروف ایرانی. خیلی دیگه هستن که در مصر، در لبنان که فضای طراحی ایرانی رو دنبال میکنن. در مجموع خیلی از طراحان ایرانی برای فضای خط عربی خیلی شناخته شده هستند. در مسابقات طراحی حروف هم عمدتاً ایرانی ها عنوانی یا نشانی چیزی میبرن و به همین واسطه خیلی در جریانن که از ایران چه کارهایی بیرون میاد، منتشر میشه و کلا فضای طراحی در ایران در چه حال هوایی. بسیار عالی، بسیار عالی. به بچه هایی که سودای رفتن از ایران رو دارن صحبتی باشون داری و اصلا چطور میشه کسی که درگیر هنر ایرانی هست مهاجرت میکنه؟ این چطور میشه رفت و متصل موند؟ البته اگه ارزشی داشته باشه این که رفتن رو میگم، چون نسخه فردیه این اتفاقی که برای خود من افتاده. یعنی من بچگی به هر حال در معرض هنر و فرهنگ ایران بودم، خیلی بهش علاقه داشتم، به تمام مظاهرش علاقه داشتم، بنابراین این از من جدا نمیشه و مدام در این فضا دارم زندگی میکنم، در این اکوسیستم فرهنگی، هنری، اجتماعی دارم زندگی میکنم. ولی اینکه حالا چطوری این اتفاق افتاده اینه که خب به هر حال اون دانستنی های ادبی، فرهنگی، هنری و تاریخی به آدم کمک میکنه که اگر در فضای مثلا غرب هم رفته یا یک جای دیگری غیر از ایران رفته و در عین حال میتونه خودش رو منطبق بکنه با اون فضای فرهنگی، با اون فضای فرهنگی غالب، در نهایت میتونه از حالا اون پیش زمینه خودش، اون آگاهی های فرهنگی استفاده بکنه، اما تفسیر شخصی و مدرن و به روز خودش رو هم داشته باشه. و اینجا اگر نامنعطف باشه، انعطاف پذیریش کم باشه، به نظر من اون ارتباط قطع میشه. هم اونو بفهمی هم اینو بفهمی. برای من چیزی که تحصیل در دانشگاه غربی خیلی مهم بوده و به نظر من برای همه ایرانی‌ها به نظر من مهمه، اون یادگیری متده. اون متدی که شما به واسطه یک کار اونجا تجربه میکنی و اون متد رو بهینه میکنی، نقاط ضعف و قوت و تناقضاتش رو میبینی و سعی میکنی به اونا پاسخ بدی. این خیلی مهمه که کار رو از اون فضای ذوقی در میاره به یک سیر منطقی میرسونه کارو. یعنی شما میتونی یک مراحلش رو کنترل بکنی، عقب بری جلو بری، یعنی دستت به هر حال کار دیگه. و در نهایت اگه بخوای در مورد کارت حرف بزنی، از یک روندی حرف میزنی که اون رونده قابل نقده فارغ از موضوعش. این به نظر من خیلی مهمه. بسیار عالی. جای خالی نقد هم حس میشه توی مارکت ایران. امیدوارم که روز به روز پیشرفت کنه و افراد زیادی بیان به این کار بپردازند. حالا کما این که به تولید نیاز داریم، به نقد هم نیاز داریم که تولید خیلی بهینه تر شه. میدونم که سابقه گرانشان و TDC هست در کارنامه کاریت. دوست داری راجبش گپ بزنیم با هم؟ فان اینجا اسم برنا رو بردیم. من میرزا رو که منتشر کردم، برنا پیشنهاد داد که این کار رو تو گرانشان شرکت بده. گرانشان 2017 بود فکر کنم و میرزا رو شرکت دادم و دوم شد
در اون زمان خیلی خوشحال بودم از اینکه اول و سوم نداشت اصلا اون رقابت. و پس از اون به واسطه دوست دیگری، بهمن اسلامی، کارم رو به TDC فرستادم و TDC هم برد میرزا. اون موقع من ایران بودم و چه سالی بود TDC؟ سال 2018 تایپ دیزاین کلاب میشه دیگه فکر کنم. تایپ دایرکتورز کلاب. و پس از اون وقتی از ایران رفتم اختیار رو شرکت دادم در گرانشان بعدی و اول برد و بعد از اون برای گلزار، برای بخش مشاور خوشنویسیش یه TDC دیگه بردم و اخیراً هم برای مهربان یه اسپشال منشن بردم. بسیار عالی. امیدوارم این قضیه ادامه دار بشه و همچنان بدرخشی. میدونم سخنرانی های مختلفی داشتی در فضای خارج از ایران یا زمانی که ایران بودی. با کجاها سخنرانی داشتی و با چه موضوعاتی بود؟ کنم که اولین حالا سخنرانی مانند من توی برنامه آن بود، در ایران بود، در مؤسسه لغتنامه ده خدا که توی صفحه اینستاگرام هم هست، که به واسطه دوست عزیزم امیرعلی صبوری دعوت شدم به یک سلسله سخنرانی در کنار محمد طلویی، حسین مهدیخواه و محمد رضا آقایا. هر کدوممون یک بخشی از زندگی حرفه‌ایمون رو با یک رویکردی ارائه دادیم و بعد از اون جاهای مختلف بوده. در فرانسه برای دانشگاه ایکل یه سخنرانی داشتم از تجربه‌ام در عینخته و پروژه طراحی فونت برای خط پهلوی کتابی صحبت کردم و بعداً یه گفتگو داشتم با تایپ پلتفرم با محمد گبار، طراح مصری که اون موقع هلند بود، از طرف دانشگاه سندبرگ. این گفتگو رو با هم دیگه داشتیم. بعد دیگه یادم نمیاد، یه چند چیز دیگه هم بوده، با دانشگاه اوکد بوده، با جاهای مختلف بوده که هستن، یه تعدادشون هستن. همین اواخر هم برای پادکست کرونیکل بنیاد خط فاندیشن که به مدیریت خانم هدی ابی فارس هست، یه گفتگوی 1 ساعته با هم دیگه داشتیم در مورد تجربه کاری و کارهامون. همین الانم که در خدمت شما هست. جالب بوده و ما هم سعی می‌کنیم گزیده‌هایی از این سخنرانی‌ها رو به بچه‌ها نشون بدیم تا با فضا آشنا شن. توی شبکه‌های اجتماعی جایی هست که بتونن دسترسی داشته باشن به این سخنرانی‌ها؟ توی اینستاگرام هم اون مال پلتفرم آن رو گذاشتم. در یوتیوب هم این چیزهایی که گفتم همشون هستن. ما سعی می‌کنیم پیج‌ها رو زیرنویس کنیم یا لینک‌ها رو توی کپشن بذاریم تا یوتیوب و ویمئو هست. بسیار عالی، دسترسی راحتی داشته باشن. پژوهش، آرت یا دیزاین، چرخ زندگی از طریق کدوم میچرخه برات؟ دیزاین. راضی هستی ازش؟ آره، خیلی خوب بود. توصیه می‌کنی کسی به این درد دچار شه یا نه؟ اگر استمرار، اهل استمرار هست، پشتکار هست و از شکست خوردن در پروژه هراسون نیست و به کار خودش هم مطمئن هست، میتونه بیاد وارد این کار بشه و پیش بره دیگه. بسیار توصیه جالبی. قراره یک کارت تقدیمت کنم امیر عزیز، فانتزی، و این کارت یک قابلیت ویژه داره، اونم این است که فردی رو میتونی باهاش زنده کنی یا برگردونی به تایپ فارسی. کارت رو به کی میدی؟ زنده کنم به میرزا میدم، به میرزا غلامرضا اصفهانی میدم، میرزا غلامرضا خوشنویس میدم، یا به دوست علی خان مایرالممالک میدم. به یکی از این دو میدم برای سوالهای مختلفی که دارم ازش. سوالهای مختلفی داری و منم فکر میکنم جالبه که اگه دوست علی خان بیاد در سال 1403 2024 و وضع تایپ فارسی رو ببینه چه واکنشی داره. و دوست علی خان که تو کار خوشنویسی اینها نبوده. دوست علی خان یه چهره خیلی جالب، نقاش و
نویسنده و خیلی آدم جالبی بوده. ولی خب در مورد میرزا غلامرضا اگر صحبت بکنیم، بیشتر سوالم در مورد فرآیندی که ایشون طی کرد برای نوشتن کتیبه مسجد مدرسه سپهسالار، در مورد اون صحبت میکنم و با اونو آشنا میکنم با طراحی حروف و گمونم اگر بود احتمالاً این حرفه رو پی میگرفت. دیدگاه جالبی داشت، یعنی ادامه میداد ماجرا رو شاید یه جورایی. احتمالاً اگر در عصر کنونی بود خوشنویسی نمیکرد، طراحی حروف میکرد، فکر میکنم. آره، چاره‌ای که شاید ماها بهش رسیدیم که بعد اینطوری ترجمه کرد خوشنویسی رو، شاید میرزا غلامرضا هم آره کم و بیش دوچارش میشه. اون زمان هم انجام میداد. یعنی میرزا خیلی پابند حروف به شکل خوشنویسانش نیست، اگرچه خب خیلی دست قوی و اینهایی داره، ولی نمونه هایی داره که خیلی از فرم های کلاسیک حروف فاصله گرفته. درود بر تو. و ما سفارش طراحی عنوان فیلم داریم که به موازات پیشنهاد فیلم شما هم به مخاطبین هست. ترجیح میدی عنوان چه فیلمی رو طراحی کنی؟ من خیلی دوست داشتم که عناوین فیلم های برخی فیلم های هیچکاک رو طراحی کنم. به اونها خیلی علاقه دارم، کلا به فیلم هاشم خیلی علاقه دارم. و مثلا فیلم مشخصی هم اگه بخوام بگم، مثلا روپ رو خیلی دوست دارم که مثلا یک عنوانی برای اون طراحی بکنم، یا فیلم های از این دست که خیلی یک اتفاق سینمایی ویژه‌ای در فیلم افتاده که میتونم اتفاق سینمایی رو در حرف نویسی یا حروف نگاری پیاده کنم. بسیار عالی. راجع به کتاب چطور؟ طراحی عنوان کتاب یا جلد کتاب، چه کتابی پیشنهاد میدین؟ کتاب چیز خاصی مد نظرم نیست، ولی شاید اثر موسیقی بیشتر. موسیقی رو هم میپرسم ازت، ولی خب قاعدتا کتاب. کسی که ریسرچ زیادی انجام داده میتونه کتاب خوبی رو ما معرفی کنه. آره کتاب معرفی بکنم یعنی الان. آره در واقع معرفی کتابت هم هست. حالا عنوانش رو هم میتونی خودت طراحی کنی. برعکس شده، یعنی آره ما به شما میگیم آقا هر کتابی که دوست داری میتونی عنوانش طراحی کنی. خاطرات خطرات مخبر سلطنه رو دوست دارم که هم عنوانش رو طراحی بکنم، هم روی جلدش رو طراحی بکنم. کتاب‌های دیگه خب مجموعه نوشته‌های دوستعلی خان، رجال عصر ناصری، یادداشت‌های خصوصی زندگی ناصرالدین شاه و وقایع الزمان، خاطرات شکاریه، اینا رو دوست دارم که باز طراحی بکنم و تصحیح بکنم در از خود کتاب رو. و کتب دیگری که بخوام الان اسم ببرم، رسالات خوشنویسی، مثلا بابا شاه اصفهانی دوست دارم که روی جلد و عنوان نویسیش رو طراحی بکنم. البته عنوان نویسیش احتمالا خود رقم اون باشه، ولی خب به هر حال یک اتفاق دیزاین هم قراره درش بیفته. بسیار عالی. اسم کتابای سختی رو معرفی کردی که این مقدار کمیابن و دسترسی بهشون سخت. هست بابا شاه رو آقای قلیچخانی اتفاقا تصحیح کرده. بسیار عالی. بسیار عالی. موزیک چطور؟ یا آلبوم موسیقی؟ عشق داند مثلا یه اثری بوده که من در موسیقی اگه بخوام مثلا در قالب آلبوم، چون عمده موسیقی که گوش میدم موسیقیایی نیستن که حتی تبدیل به آلبوم شده باشن، بیشتر قطعات خصوصی بودن از نوازنده‌های برجسته که آثارشون ممکنه که یک جایی هم گردآوری شده باشه، ولی به اسم آلبوم نمیشه اون آثارشون شناسایی کرد. ولی حالا به شکل یک اثر منتشر شده آثار محمد رضا لطفی هست، چون موسیقیدان مورد علاقم هست و عشق داند رو مثلا دوست دارم که آلبومش رو طراحی بکنم. غیر از اون از کارهای لطفی بال در بال، شاید بال در بالی که با سایه هست و پرواز عشق. جالب. موسیقی غیر ایرانی هم گوش میکنی که بخوای نه سوادشو دارم، نه لابد علاقه‌ش هم نداشتم که پی نگرفتم. موسیقی ایرانی خیلی محدودی هم هست، یعنی موسیقی که بر پایه ردیف دستگاهی موسیقی ایران باشه و در اون حال و هوا و فضای
اواخر قاجار، یعنی اون چیزی که منتقل شده به عنوان ردیف دستگاهی، بیشتر در اون حال و هوا مطلوبم هست، به خصوص آواز مکتب اصفهان. بسیار عالی. درود بر تو. پادکست گوش میکنی؟ اهلش هستی؟ آره خیلی، ولی خیلی کم. پادکست های کمی هستن. اون کمها رو به ما معرفی میکنی؟ تاریخ علم و اندیشه مال دوست عزیزم آقای دکتر امیر محمد گمینی که در مورد تاریخ علم بیشتر. پادکست های دیگه راه گوش هست که با محوریت موسیقی این پادکست تولید میشه، موضوعات مختلفی داره و رادیو ردیف بود که پیش از این 2 فصلش منتشر شد. غیر از این پادکست دیگه گوش نمیدم. چیزهای مختلفی شروع کردم ولی علاقه نداشتم. خب امیر عزیز، ما یک تندیس آماده کردیم و قرار تقدیم به شما کنیم. روی این تندیس نام و نام خانوادگی شما نوشته شده. ترجیحت اینه که با چه خط یا با چه فونتی ما این اسم رو بنویسیم؟ البته این نکته رو اشاره کنم که این هم فانتزی و مجازی، امیدوارم یه روزی واقعا اینو تقدیمت کنم. ممنونم. میخوام ببینم انتخابت چیه. من فکر میکنم که یعنی نمیتونم قلم به خصوصی رو، شاید بتونم یعنی به تدریج الان اگه فکر بکنم بهش برسم، ولی احساس میکنم که اون قلم‌های زر و تیتر و اینها که دیگه الان اصلا مناسب نیست واسه یه کالای امروزی. احتمالاً از کارهایی باشه که اخیراً تولید شده باشه. از میون کارهای خود من اصلا فکر کنم که برای فاز تندیس شاید دبیر مثلا مونولاین شاید براش مناسب باشه برای تندیس. کار همکارها اگه بخوای انتخاب از کنی. کار همکارا اگه بخوام انتخاب بکنم آسون‌ترش بکنم بعد خط هم میتونه باشه، یعنی میتونی یک خط رو انتخاب کنی به عنوان. نه، از خط احتمالاً استفاده نمی کنم و اصلا سراغ خوشنویسی نمیرم، ولی احتمالاً از بهمن اسلامی بخوام که یک لترینگی برای اون کار انجام بده. بسیار عالی. بسیار عالی. ما از بهمن عزیز برنای عزت‌پناه دعوت میکنیم که در تایپ تاک حضور داشته باشن و فکر کنم نشه که روی صندلی تایپ تاک بشینن، ولی به صورت مجازی ما میتونیم کارهایی رو با هم انجام بدیم. امیدوارم این اتفاق بیفته. طراحی جوون چه کاری رو نکنن؟ طراحی جوون در طراحی حروف کلاژ رو بزنن کنار. اگه یه طراحی خیلی برجسته هست، به واسطه تلاش خودش، زمین خوردنهاش و تجربه گرایی های خودش به اون سطح رسیده و این مسیر، خود مسیر قابل انتقاله ولی فرم ها قابل انتقال نیستن. چون وقتی شما از یه هد و چشم از یه طراح مشهور برمیداری و ما بقیه حروف رو سعی میکنی با اون سازگار بکنی، اینجا یک عدم توازنی اتفاق میفته که کسی که چشمش آشناس حرفه‌ای تر هست سریع متوجه میشه و این فقط مسیر رسیدن شما رو به اون لحن دیزاین شخصی، به اون اندیشه شخصی، این مسیر رو برای شما خیلی پیچیده تر و شاید دور از دسترس تر میکنه. حتی اگر کار تجربی انجام میدین که این کارهای جالبی نیستن، ولی همین که اینها مال خودتون هستن این خیلی مهمه و سعی کنین که کارهای خودتون رو با نظر به کارهای خوب بهبود بدین، نه که از کارهای دیگران استفاده بکنین برای اینکه فرضاً برای یه مقطع کوتاهی اسم شما فرضاً به واسطه یه کاری شنیده بشه یا منتشر بشه. درود، با ارزش بود پیشنهادت. آرشیو هم داری از کارهای خودت یا بقیه طراحا؟ از کارهای خودم بله، آرشیو خیلی مرتب و منظمی دارم و این آرشیو کردن من از آقای مجید عباسی یاد گرفتم. من تنها تجربه کارمندی من کار کردن تو استودیو آقای عباسی بود. 6 ماه پیش ایشون بودم و در اون مدتی که پیش ایشون بودم خیلی از
روش‌های منظم کردن فایل‌ها و منظم کردن پروژه ها رو از ایشون یاد گرفتم. چه سالی مشغول به کار بودی؟ سال 97 من پیش آقای عباسی بودم، شهریور 97 تا اسفند 97 مقطع پیش ایشون بودم و بله آرشیو دارم از کارم از سال 88 تا به کنون. خیلی آرشیو منظمی هم هست، ولی از طراحان دیگر ندارم. قدیما که در حال آموزش بودم آرشیو میکردم کار طراحان مختلف رو و یکی از روش‌های آموزش من، چون خودآموز هستم کلا، روش‌های آموزشی من کپی که نه، دوباره اجرا کردن آثار طراحانی بود که دوست داشتم. مثلا پوسترهای رادیو تلویزیون ملی که قباد شیوا طراحی کرده بود رو دوباره اجرا می‌کردم. جالب. از پوسترهای بهزاد حاتم، پوسترهای ممیز هم دوست اجرا کردم، مسخالی رو اجرا کردم و اینا به من خیلی یعنی خیلی برای من آموزنده بود از جهت انتخاب رنگ، فرم و سایر مواردی که در طراحی گرافیک لازمه که طراح یاد بگیره. بسیار عالی. ازت میخوام که یک طراح تایپ غیر ایرانی هم بهمون معرفی کنی که با کارهاش آشنا شیم. منظورم طراح تایپ جوان، این تازه، یعنی کاراش میبینی میگی ایول این داره یه کارایی میکنه و جالبه. لزوما اسکریپت فارسی عربی هم میتونه نباشه، هر اسکریپتی میتونه باشه. امیما به نظر من خیلی خوب داره کار میکنه و احتمالاً در آینده به مراحل خیلی خوبی برسه. میدونی کجایی اصالتا؟ امیما فلسطینی، ولی ساکن هلند، ساکن لاهه است. همین سال پیش فارغ التحصیل شد کابکا و با هم در ارتباط هستیم. غیر از امیما طراح جوانی که مثلا امیدوار باشیم به آیندهش، اینها الان چیزی تو ذهنم نیست. امیما راست. آره میپذیر. درود بر تو. نقطه عطف توی کار کی به وجود اومد امیر؟ که یهو سر چرخید سمتت و دیده شدی اصطلاحاً؟ حس کردی این موضوع رو؟ آره بعد از میرزا که اولین کار من بود سرها چرخیده شد و 96 آره بعد میرزا خب خیلی شناخته شدم، ولی بعد از اون هم بوده دیگه، همیشه بودم دیگه. احساس کردم که کارهام همیشه دیده شده، حالا یکی کمتر یکی بیشتر. کیفیت مهمه و امیدوارم این قضیه ادامه دار باشه. باشه. واقعا همچنان دیده شدن باشه. و با بچهای ایران هم همکاری داشتی تا حالا؟ کدوم پروژه بوده؟ در طراحی حروف؟ من موقعی که استودیو مرکزی با سعید فروتن همکاری می‌کردم 2 تا پروژه داشتیم با هم دیگه. یکی امیر مرکزی بود که باز طراحی فونت امیر بود که بعداً در روی جلدهای چشمه و چند تا کار دیگه استفاده شد. تلسکو که میگم که با همفکری هم دیگه بود که پیش بردیم. عمدتاً با سعید بوده، هر همکاری که بوده با سعید بوده و با طراح دیگری نه، همکاری در ایران نکرد. درود بر تو. نرم افزار محبوب هم داری؟ ترجیح تیم باشه که فقط با اون کار کنی و حالت خوبه در کار کردن باش؟ گلیپس خوبه، با گلیپس کار میکنم، لوگوتایپ و همه چیزامو با گلیپس طراحی میکنم، راحته و تا الان که جوابگو بوده برای کارم. بسیار عالی. اهل ورزش هم هستی؟ آره اخیراً شروع کردم ورزش کردن. چه ورزشی؟ قبل یعنی تا 2 سال پیش شروع کرده بودم با یه پادکستی دویدن، پادکست Couch to 5K، یه پادکست انگلیسی بود که برای اونایی که تازه میخوان شروع کنن دورو از صفر شروع کنن و بعداً در طی یه برنامه چند هفته‌ای 9 هفته‌ای به 5 کیلومتر برسن. اون رو کار کرده بودم و بعدش هم که اخیراً باشگاه بدنسازی میره.
جالب. این پادکست یعنی گوش میدی و میدوی یا آره. بهت میگه که چطور باید شروع نه کنی؟ گوش میدی و میدوی، بهت میگه مثلا اینجا الان بیست چند قدم پیش برو، نفس بگیر، حالا بود دو. فوق‌العاده است. من پادکست مشابه در رابطه با مدیتیشن شنیده بودم، ولی اینکه دویدن و یه کار عملی هم باشه اتفاقا آره. جالبی. درود بر تو. ترجیحت اینه که بی پول باشی و اسمت بره توی تاریخ هنر، یا نه یه آرتیست پولدار باشی اما اسمی ازت نمونه؟ یا یک دیزاینر پولدار باشی و اسمی ازت نمونه؟ والا اینکه کارهام مفید باشه برای من مهمه دیگه. یعنی کارهام استفاده بشه، مفید باشه و پس فردا طرف مرد بگم مثلا 4 تا کار جالب کرده، این برای من فکر کنم مهمتر باشه. و در فقر زندگی کنی. نه خب نه سختیش همینه که آره. آره. حالا باید بین این دو تا حتما انتخاب بکنم. آره، احتمالا همون پول داره رو انتخاب کنم. پولدار که آره. که زندگی حداقل ساده تری داشته باشی. فکر نمی کنم بتونم اون کارو بکنم، ولی انتخابم احتمالا اون بود. می‌دونم چی میگه. کما اینکه طراح فونت بودن یعنی میل به ماندگاری یا چیزهای شبیه به این، چون بعد از طراحا هم مثل حسین عبدالله زاده حقیقی همچنان کارهاش هست و بله. میمونه. درود بر تو. امیدوارم که البته عمرت دراز بشه، سالیان سال. میخوام ازت راجع به انجمن تایپ بدونم توی ایران و اینکه ما چرا انجمن تایپ نداریم یا اصلا لزومی داره داشته باشیم یا چیزهای شبیه به این. ولی من نمیدونم چی هست دقیقاً، اصلا لزومش هم احساس نمی کنم، چون در جای دیگری هم نظیرشو ندیدم و نمیدونم چه کلاً کمکی میتونه بکنه به شاغلین این حوزه. ولی حالا هر چیزی هست خوبه که اگر به وجود میاد باعث ارتباط بیشتر با جریان جهانی طراحی حروف بشه، نه که مثلا فقط داخلی بین باشه. خودشون اتفاق بیفته. حالا معادل سازیش بخوایم بکنیم چیزی شبیه به شاید انجمن صنفی طراحان گرافیک، یعنی یک انجمن صنفی تشکیل میشه که کارهای حقوقی، کارهای کپی رایت یا هر درست. بیمه یا چیزهای شبیه به این رو بتونه بین طراحی حروف حل کنه و بهانه‌ای باشه برای دور هم جمع شدنشون. آره از این نظر خب لازمه. و اگر نهاد دیگری وجود نداشته باشه که بتونه مثلا از این نظر اون کسی که شاغل هست کلا در حوزه طراحی رو بتونه حمایت بکنه، خب بله اگر وجود نداشته باشه طراحی انجمن صنفی طراحان حروف هم لابد لازمه دیگه که بتونه این وظایف حقوقی رو پی بگیره. ازت میخوام که امیر عزیز پیش بینی کنی برامون آینده تایپ فارسی رو در 50 سال دیگه، 20 سال دیگه و 10 سال دیگه. آینده تایپ فارسی، من خیلی منتظرم که یک اتفاق متفاوتی بیفته، یعنی یک رویکردهای تازه‌ای در طراحی حروف فارسی بیفته. امیدوارم در آینده این اتفاق واقعا بیفته و از این چارچوب نسخ ساده شده خارج بشن، به یه شکل دیگری فکر بکنن، تجربه‌های تازه‌ای رو پی بگیرن. چه شکل دیگری؟ این مسیری که کم و بیش من رفتم رو دوست دارم به شکل دیگری در پروژه های دیگری ببینم. یعنی مثلا یکی بیاد فرضاً بر اساس نسخ ایرانی، البته این پروژه خودم هست، ولی خب بیاد بر اساس نسخ ایرانی یک فونت معاصر نسخ طراحی بکنه. این نوع پروژه‌ای که لازم هست. مثلا یکی بیاد ایتالیکی طراحی بکنه که ناشر بتونه با خیال راحت استفاده بکنه. یه چیزی باشه که در قواره لوتوس باشه و ناشر با خیال راحت اون تناسبات رو قبول کنه، مخاطبش هم بپذیره، در کتابش استفاده بکنه. این اتفاقات خیلی وقتی که منتظرشم، امیدوارم که در آینده بیفته. یعنی به هر حال به واسطه این اشباع شدن از یک سری فرم‌هایی یه عده‌ای خسته بشن و واقعا دلشون بخواد که یه تجربه تازه‌ای داشته باشن. اینا به نظر من اتفاقاتی هستن که دوست دارم در آینده اتفاق بیفتن و اگر اتفاق بیفتن خب تازه داره این حرفه انگار داره نیازهای جامعه رو میشناسه. بسیار ما هم امیدواریم. مثل تو نظرت راجع به هوش مصنوعی چیه؟ تا حالا کار کردی باش؟ آره، از حالا حداقل از چت جی پی تی که خیلی استفاده میکنم برای نظم دادن به نوشته هامو، به
برنامه‌هام و اینا خب خیلی استفاده میکنم. در آینده هم احتمالاً برای ساده کردن خیلی از مراحل طراحی احتمالاً به کار بیاد، اگرچه خب خیلی در نظر پیچیده میاد ولی به نظر دیر و دور نمیاد که بتونیم استفاده بکنیم از AI برای طراحی حروف. پس استقبال میکنیم از آره حتما. آره. جالب. آره. درود. چون معمولا بین این تغییر اتفاقات یا ورود تکنولوژی همیشه یک گاردی بوده بین طراحا که مثلا قبلا بهتر بود الان بدتر شده. نه اصلا ناگزیره. ما جهان یک انقلاب دیتا داریم که اصلا همه مشاغل و کارها رو تحت شعاع قرار داده. بسیاری از پژوهش‌های دانشگاهی دارن بر اساس AI دارن پیش میرن و طراحی حروف هم حتما باید خودشو منطبق بکنه. این قضیه معمولا اتفاق میفته موقعی که کامپیوتر هم اومد جایگزین شد در فضای گرافیک دستی. احتمالاً یه دم همینا رو میگفت ولی این گریز ناپذیره استفاده ازش به این معنی نیست که دیگه فکر و اندیشه تحت، چون تلقی خیلی از هوش مصنوعی تلقی درستی نیست. این که یک ابزاریه که با داده‌های ما، داده‌های بسیار زیاد قراره که تربیت بشه و کار ما رو ساده بکنه. باز خارج از کاری که ما داریم میکنیم نیست. تو چشم یه رقیب نبینیمش، رفیقمونه، قرار رفیقمون شه. نه اصلا رقیب که نیست، نه یه چیز، یک امکان، یه ابزار. درود بر تو. ازت میخوام خواهش کنم که یک نفر رو دعوت کنیم به تایپ و تاک که جای شما رو این صندلی بشین و با هم گفتگو کنیم رو به دوربین خودت. من اسم سعیدو زیاد بردم، سعید فروتن زیاد بردم و دعوتش میکنم به این برنامه. میدونم که خیلی ذهن منسجم و دغدغه‌مندی در موضوع طراحی حروف داره. دوست دارم که بیاد و از کارهایی که کرده، از اتفاقات طراحانه‌ای که در این حوزه تجربه کرده و در خدمت گرافیک آورده صحبت بکنه، از پروژه‌ای که تعریف کرده و احتمالاً برای خیلی آموزنده خواهد بود. حتما برای ما هم باعث افتخار و خوشحالی خواهد بود که در خدمت سعید عزیز باشیم. مرسی ازت امیر عزیز، خیلی ممنونم که زمان گذاشتی و با هم گفتگو کردیم. یک سوال یا یک دغدغه شخصی دارم که میخوام باهات مطرح کنم، این که تجربه یا تحصیلات آکادمیک؟ تجربه یا تحصیلات آکادمیک اینا مکمل هم دیگه هستن. واقعا نمیشه انتخاب کرد، ولی با تحصیلات آکادمیک نمیشه کار حرفه‌ای انجام داد، ولی احتمالاً با تجربه زیاد میشه کار حرفه‌ای انجام داد. پس انتخابت تجربه است یه جورایی شاید. آره، یعنی من یادمه که موقعی که معماری میخوندم در اون آتلیه‌ای که در دانشگاه هنر زیبا کارامون رو انجام میدادیم، اون پشت آتلیه کلاس ارشد تصویرسازی بود و آقای مسخالی مدرس اون دوره بود و من خب خیلی دوست داشتم که طراحی گرافیک میخوندم در اون ایام و این کلاس‌های مسخالی رو شرکت میکردم چون یه اتاق اونورتر آتلیه ما بود. بعد وقتی یکی از کلاس‌های مسخالی تموم شد بهش گفتم که من خیلی دوست دارم که گرافیک بخونم و اینو چیکار بکنم. آقای مسخالی گفتش که در دانشگاه خبری نیست، حالا ممکنه که افرادی هم این ویدیو رو نگاه بکنن و براشون چندان خوشایند نباشه. من فقط میخوام مفهوم حرفی که آقای مسخالی زد رو منتقل بکنم، اینکه تجربه چقدر اهمیت داره. گفتش که خبری نیست. حالا اینجا خبری نیست به این معنی نیست که در دانشگاه اتفاق نمیفته، این رو هم بگم. گفت کار ببین کار کن. این کارهای زیادی که میبینی و تحلیل میکنی و اینها برات کلاس درسه و از این کارها بیاموز و برو باش کار کن. بسیار عالی. پس اینطوری استنباط میکنیم که هرچه هست چیزی جز تجربه نیست. قراره یک هدیه تقدیم به شما بشه، کما اینکه شما تا الان حس خوب نوشتن رو به مخاطبینت دادی. امیدوارم که این هدیه حس خوب نوشتن رو در تو ادامه دار کنه و اتفاقات جالب و خوب زندگی توش
رقم بخوره. خیلی درود بر ممنونم، تو، مرسی متشکرم، ازت لطف رفیقی. کردین. فدای تو. دفتر تقدیم میشه به شما، خیلی دفتر طراحی ممنونم، که امیدوارم متشکرم، خیلی به ممنونم، خوبی و لطف خوشی کردین. ازش استفاده خیلی کنید. ممنونم. امیر عزیز، خوش اومدی مجدد به تایپ و تایپ. خیلی ممنونم. فدای تو. قرار با هم دیگه کاراتو مرور کنیم، ببینیم که چه بر امیر گذشته در این سالها و چه کارهایی انجام داده. ما در خدمتیم. خواهش می‌کنم. من اینجا قصد دارم که پورتفولیومو نشون بدم و میتونیم از آخرین کار منتشر شده که دیگر هست صحبت بکنیم. حتما. 2 سال پیش از طرف نکست آفیس، دفتر معماری دیگر، به من این سفارش اومد که ما یک پروژه تو دفتر تعریف کردیم که میخوایم یک فونتی بر اساس خط سیاه طراحی بکنیم. مطالعه روی خط سیاه مدت هاست که، یعنی اینو دارم از طرف نکست آفیس نقل میکنم. نکست آفیس گفت که مطالعه روی خط سیاه مدتی که توی استودیو ما در جریانه و دوست داریم که این مسیر رو هم امتحان بکنیم، ببینیم که آیا میتونیم یک فونتی داشته باشیم بر اساس خط سیاه که نامه‌های دفتر دیگر رو باش تایپ بکنیم و اون نامه‌ها یک طوری اجرا بشن، یک طوری لیات بشن که اون فضای نامه‌های قاجاری رو تداعی بکنن. خب پروژه به نسبت پروژه پیچیده‌ایه، یعنی یک اینکه شما باید به لحاظ فرمی از سیاق بهره بگیری، چون نامه‌های قاجاری عمدتاً اگه وقتی داریم از نامه‌های قاجاری حرف میزنیم عمدتاً داریم از یک شیوه شکست نستعلیقی که معروف به شکسته دفتری داریم از اون حرف میزنیم که من پیشتر توی کار دبیر اینو تجربه کرده بودم. ولی وقتی سیاق میاد وسط روحیه‌اش متفاوته با شکسته، اگرچه حالا من در ادامه توضیح میدم که سیاق چه چیزی هست دقیقاً، چون سیاق الگوی خوشنویسی نیست. خواستم اینجا بگم که اگرچه سیاق در این دوره، در دوره قاجار متأثر است از شکست نستعلیق، اما یک خط مستقلی از الگوی خوشنویسی. خب با این تعریف پروژه من شروع کردم به مطالعه خط سیاق بر اساس این 2 تا سوال. یک اینکه یک فونتی بر اساس سیاق باشه، 2 اینکه خروجی ما در نامه‌نگاری ها اون فضای نامه‌های قاجاری رو بازسازی بکنه، تداعی بکنه. بازسازی که کلمه مناسبی نیست، تداعی بکنه بیشتر. من سعی میکنم که این روند رو توضیح بدم، چون این روند خیلی مهمه. اگر این روند رو من طی نمی‌کردم، اگر این تعامل رو با دفتر دیگر نداشتم، هرگز این پروژه به نتیجه نمی‌رسید. احتمال میدم که در یک جای این پروژه متوقف میشد. در ابتدا چیزی که در این پروژه خیلی مهم بود این بود که من بفهمم که اصلا مسئله این پروژه چیه. معمولاً این خیلی اخیراً باب شده که میگن بریف کار خیلی مهمه و اینها. من به شکل سوری میگم بریف کار، ولی در مجموع کار خروجی نهایی اون چیزی که معمولاً طراح میپسنده، بیشتر اون سلیقه طراحه که خیلی غالب میشه. البته که در کار طراحی خیلی مهمه، اما هر چقدر کار پیچیده تر میشه این تعامله خیلی مهمتر میشه و کار قطعا باید ملتزم به یه متد مشخصی باشه. این فهم مسئله خیلی مهم بود و معمولا هم فهم مسئله در یک مثلا در یک جلسه اتفاق نمیفته، کما اینکه در این پروژه هم باز اتفاق نیفته. من فکر کردم که مسئله رو فهمیدم. صورت مسئله به این شکل بود که ما بیایم یک فونتی بر اساس خط سیاه طراحی بکنیم
که بعداً از این خروجی استفاده بکنیم و نامه‌های دفتر دیگر رو به سیاق نامه‌های قاجاری بیایم بنویسیم. خب به نظر صورت خیلی مشخصی میاد، نامه‌های قاجاری، خط سیاه. من با همین ذهنیت که مسئله رو فهمیدم شروع کردم به تحقیق کردن با تکیه بر این دو جنبه. بنابراین سراغ منابعی رفتم که به اون دوره زمانی خاص، یعنی دوره قاجار، قرن خلص بگیم قرن 19 میلادی، به اون دوره ارجاع داشت و بیشتر در دوره ناصری، یعنی 50 ساله ناصری. خب من شروع کردم به مطالعه در مورد خط سیاق و یه چالشی هم اون موقع تو توییتر طرح کردم و این عنوان نویسی های سیاقی، به اصطلاح کلمه نویسی های سیاقی که برای بخش بندی اون دفترچه های محاسبات مالی استفاده میشه، اینا رو جدا میکردم، تو توییتر میذاشتم و میپرسیدم که میتونین حدس بزنین که این چه کلمه ایه و خب خیلی بازخورد جالبی میگرفت. یعنی به هر حال یه عده‌ای هم تا یه حدودی نزدیک میشدن. کلماتی مثل خراسان، مثل سمنان، اینجا کتابچه، کلماتی مثل عملجات، طرب، علما، اینها رو میذاشتم توی توییتر و این چالش‌ها رو پی میگرفتم. و چرا رفتم سراغ کلمه نویسی؟ چون به هر حال سیاق یک خطیه برای رمز نویسی، برای حرف نویسی اعداد در زمانی که از اعداد هندسی استفاده نمی‌کردن. بنابراین من باید برم سراغ مایه‌هایی، آبشخورهایی که با کلمه سر کار داره، نه اعداد. و چون سیاق یک نظام، یک حازمه اختصار نویسی رو داره، اگر اشره هم می نویسن، این اشره میشه یک حلقه ساده با یه دنبه برگردون، یعنی این رو هم تلخیص میکنن. این نظام اختصار نویسی باز تو کلمه نویسی قدری کمتر بود، برای همین من تکیم روی مطالعه کلمه نویسی ها بود و با این احتساب و با در نظر گرفتن این منبع شروع کردم مطالعه کردن این منبع، از منابع مختلف استفاده کردم که سعی بکنم که این کلمه نویسی ها رو تا یه حدی دیکود بکنم، ببینم چه منطقی دارن دقیقا. در مجموع چیزی که از این کلمه نویسی ها من گرفتم این بود که سیاق یک رفتاری داره که سیاق در ابتدا من میگم سیاق الگوی خوشنویسی نیست، سیاق مثل نص تعلیق یا تعلیق نیست. سیاق یک منطق حرف نویسیه که تمام الگوی خوشنویسی میتونن داخلش برن و بر اساس اون الگوی حرف نویسی تغییر شکل بدن. یعنی یه منطق، یه گرامر خاصی داره که این گرامر من توی این اسلاید خیلی به اختصار صورت بندیش کردم که رفتارش عمدتاً بر مبنای ساده نویسی حروف رو به هم متصل میکنن تا جایی که یه سری از حروف در سیاق به واسطه این متصل نویسیاش یه حرکت رو داره، واو و دال و الف و نون و چند تا حرف دیگه به یه شکلن و اینا در کانتکست قابل خوندن هستن. در سیاق نقطه گذاری نمیشه، قامت الف ها در سیاق کوتاه، یه اشاره قلمه و در سیاق به خصوص در حرف های پایانی کلمات حروف حذف میشن. بر این اساس خب تو این مرحله که تقریبا فکر کنم 3-4 ماه گذشت، باز من فکر کردم که بله رسیدم، مثلا تحقیقم کردم و مثلا رفتم مطالعه کردم و اینا، خب حالا شروع کنیم اتود و به خروجی میرسیم. به هر حال کاری که اگه طراح حروف چندین بار انجام داده بشه کار خیلی راحتیه به هر حال دیگه، چون با مسائل مختلفی در طول فعالیت حرفه‌ایش مواجه بوده و سعی کرده به متدهای مختلف به اون مسائل پاسخ بده و دستش به هر حال گرمتره برای کار با کامپیوتر برای رسیدن به خروجی. من بر اساس اتودهای اولیه شروع کردم به ساخت یک، من اینجا اسمش گذاشتم راف اسکچ، یه اسکچ خیلی خام و این اسکچ خام رو با مثلا با سر بالا شروع کردم ارائه کردن و به این نکته قبض و بسط رسیدم که آقای تقابلی گفتن که این که اصلا این که خیلی خشکه، این که اصلا قبض و بسطی نداره. یعنی یه مدتی گذشت که من این قبض و بسطا رو بفهم، یعنی با در نظر گرفتن قبض و بسطا دوباره اینو مطالعه کنم بفهمم که
چیه دقیقاً. حتما آقای توابانی یه چیزی در اون دیده، یعنی من این اعتماد رو داشتم. حالا این باوری هست ازش میمم میسازن که مثلا کلاینت گرافیک دیزاینر، مثلا کلاینت بلد نیست گرافیک دیزاینر میاد مثلا یه کار خیلی خوب انجام میده و کلاینت معمولا کارو خراب میکنه و اینها. من حداقل در معدود پروژه هایی که انجام دادم سفارش دهنده این تلقی رو نسبت به سفارش دهنده هام نداشتم و فکر میکردم که با این تعامله میتونیم پروژه رو پیش ببریم، به یه کار خوبی رو در بیاریم که هم من راضی باشم هم سفارش دهنده. یعنی این تعامل با سفارش دهنده یکی از چالش های من تو این پروژه بود. خب با این بازخورد کل اون کارهای قبلی رو گذاشتم کنار و سعی کردم که دوباره مسئله رو حلاجی بکنم. یه پیشنهاد خوبی دادم آقای توابانی، این که آزادانه فکر بکن، توی اون چارچوب طراحی حروف نمون، سعی کن یه فضای آزادی رو تصور کن، با دست شروع کن کار کردن و ببین به چه چیزی میرسی. با این ذهنیت که این قبض و بسطا رو ما بتونیم تو کار ببینیم، یعنی یک جایی یک توده هایی از کلمات داریم و در خیلی جاها این کلمات کشیده میشن توی اون چارچوب افقی سیاقی، یه تک مضرابایی هستن که ساختار رو میشکنن. من با این ذهنیت شروع کردم به این بخش سیاه مشق، به اینکه شروع کنم دست ورزی کردن با حروف سیاقی، با اون چیزهایی که دیده بودم. دیگه تو اینجا 5-6 ماه گذشته، چشم من آشناست، تقریبا میفهمم که مثلا این حروف تا چه حدودی میشه اینها رو مثلا به زبان خودم در بیارم و اون منطق سیاقی رو حفظ بکنم. یه مجموعه اتودی آماده کردم و آقای توابانی گفتم که خب خوبه اینجا، این اتودا خوبن، یه تعدادی رو انتخاب کردم و من بر اون اساس خیلی آزادانه شروع کردم یه لترینگی که اینجا میبینیم اجرا کردم، نشون دادم. ایشون گفتن کلیت کار خوبه. اینجا فکر میکنم 7 ماه گذشته. کلیت کار خوبه و برای این اساس شروع کنیم یه سری کلمات رو در آوردن، ببینیم چطور میشه، یعنی باز در نتیجه ببینیم چطور میشه. من یه بخشی رو من خیلی معتقدم به این که طراحان حروف اگر قراره که یک به اصطلاح یه سمپل تکست داشته باشن، خیلی خوبه که بر اساس اون کاربرد اون سمپل رو بچینن، چون به هر حال ما قراره که اون خروجیمون رو در خدمت اون مطالب و اون محتوا بیاریم دیگه، یعنی قراره که اون مطالب رو باش بنویسیم. منم از نوشته‌هایشون یک چیزی رو برداشتم و سعی کردم که این رو خیلی آزادانه اجرا بکنم. این لترینگه، این یک لترینگ آزادی داشتم و این رو به ایشون نشون دادم و ایشون هم یه سری بازخوردهایی دادن و من بر اساس این بازخوردها که اون کلماتی بود که ایشون پیشنهاد دادن که این کلمات رو بنویسین و ببینیم که چطور میشه، شروع کردم به ساخت کل فونت که فکر می‌کنم که این پروژه هم، یعنی این مقطع از پروژه 4-5 ماهی وقت برد تا ما به یک خروجی برسیم که اون خروجی میشه گفت مسیری بود که ما رو به هم دیگه میرسوند دیگه. یعنی در ابتدا من فرضاً از یک محدوده فضایی که خیلی بی ارتباط بود با اون چیزی که در ذهن آقای توابانی بود، در مجموع اینو هم ذکر بکنم که همکاری با یک نوع سفارش دهنده هایی که تصویر مشخصی از پروژه در ذهنشون دارن، هم خیلی سخته و هم خروجی معمولا، یعنی اگر اون سختی ها رو آدم به جون بخره، معمولا خروجی یه چیزی در میاد که آدم میتونه سربلند کار رو معرفی بکنه. و من فکر کنم که این دومین جنس پروژه‌ای بود که من همچین تجربه‌ای داشتم، با همچین ذهنیتی این پروژه رو ادامه دادم و سعی کردم که کل حروف رو بسازم و به بخش فنی کار رسیدیم که پیاده سازی فونت در نرم افزارهای ساخت فونت و دیولپ کار بود و من از دوست عزیزم آقای عابدی خواهش کردم که کمک بکنم به من. زمانی که امیر مهدی پروژه رو به من معرفی کرد، بخش زیادی از کار فنی فونت انجام شده بود قبلا. چالش‌هایی که واسه این پروژه وجود داشت بیشتر روی بخش کرنینگ و فاصله گذاری و اینها بود. معمولا ما توی پروژه‌ای که کار می‌کنیم سعی می‌کنیم که مسائل مربوط به فاصله گذاری رو توی فواصل منفی حروف ابتدا حلش بکنیم، بعد اگر شد مثلا با جایگزینی‌هایی بتونیم اینها رو برطرفش بکنیم و اگر نشد بریم سراغ کرنینگ حروف.
کرینگ حروف هم توی پروژه‌های عادی اینجوریه که شما توی یک فضای تک‌بعدی دارین کرینگ رو انجام میدین، یعنی حروف رو از هم دیگه دور و نزدیک می‌کنین. توی پروژه مربوط به فونت دیگر، چون ساختار ارگانیک حروف اینجوری بود که حروف با اتصال ممتد مستقیم به هم دیگه متصل می‌شدن، خیلی لازم بود که توی بخش‌هایی که حروف منفصل وجود داشتن جانمایی حروف خیلی به شکل بهتری انجام بشه تا حفره و لکه سیاهی دیده نشه و پروژه به همین شکل پیش رفت و اینجا الان اگه نگاه کنید اون قسمت بالا یک متن قدیمیه و این دو خط پایین کاری که آقای مصلحی زحمتشو کشیدن و برای من وقتی که نگاه میکنم اینها ارتباط معناداری با هم دیگه دارن. خب من هم این شانس داشتم که با علیرضا کار کردم و میدونم آقای مصلحی چی میگه راجع به اینکه علیرضا طبیعتا مشتری که نیست، یعنی سفارش دهنده است. ما دو تا دیزاینریم، هر جفتمونم OCD و هزار تا گرفتاری نداریم و هم دیگه بخوریم. خب خیلی سخت میشه کار کردن ولی نتیجهش به نظر من فوق‌العاده جذاب. من فکر کنم آیدنتیتی خود دفتر نکست رو هم ما 7-8 ماه همینطوری جلسات مختلف داشتیم. گاهی وقتا اصلا راجع به کارم حرف نزدیم، راجع به هزار تا چیز دیگه حرف زدیم ولی از توش نتیجه های خوبی در اومد. کار مهربان محصول یک پژوهش دانشگاهی بود که کورس پست مستری در فرانسه هست، در دانشگاه اکول ناسیونال هنر و معماری شهر نانسی در فرانسه که یک کورس پست مستر داره. من الان باید فکر کنم ببینم ترجمهش چی میشه. آتلیه ناسیونال دو رشرش تیپوگرافیک میشه آتلیه ملی پژوهش‌های تایپوگرافیک. اونجا یک بخشی داره، یعنی یک بخش پژوهشی داره به نام خطوط گم شده میسینگ اسکریپتس که از پروژه هایی که سال 2020 تعریف کرده بود طراحی فونت بر اساس خط پهلوی کتابی بود. این بخش پژوهشی در همکاری با یونیکود، کنسورسیوم یونیکود در دانشگاه برکلی و یک مؤسسه تحقیقاتی در دانشگاه ماینز در آلمان هست. در همکاری با اینها این پروژه تعریف شده و قراره که، یعنی مأموریت این پروژه اینه که خطوطی که در یونیکود تعریف شدن، یعنی یونیکودشون منتشر شده یا منتشر نشدن رو ما بیایم بر اساس اون دیتابیسی که خودشون آماده کردن فراخوان بدیم، دانشجو بیاد و با بیس تایپوگرافیک بیاد برای اینها فونت طراحی بکنه که کار پهلوی کتابی با همین پیش زمینه شروع شد. یعنی من درخواست دادم و قبول شدم و البته این پروژه رو دوست عزیزم آقای برنای زدپناه معرفی کردن و درخواست دادم و شروع کردم به کار و از ابتدای پروژه با زبانشناس مطرح خطوط فارسی میانه آقای دکتر آرش زینی که الان دانشگاه آکسفورد هستن به عنوان مشاور کار همکاری کردم برای اینکه اصلا این خط پهلوی رو بشناسم که چه ویژگی‌هایی دارن، یعنی خط پهلوی چه ویژگی‌هایی داره. و آقای زینی متخصص نسخ فارسی میانه بود و خیلی در پروژه به من کمک کرد اینکه منابع رو به من بشناسونه و در یک سال ابتدایی بیشتر من در تقلای این بودم که اصلا چون این هنوز در یونیکود نیومده، خط بسیار پیچیده‌ایه، هر حرفش چند آوا داره و زیاد هم مشخص نیست که آیا این اصلا این امکانو داره که در یونیکود پیاده سازی بشه یا نه. چون من اینجا لازمه که بگم منطق یونیکود اینه که خیلی صفر و یکیه، یا این حرفه
این آوا رو نمایندگی میکنه یا نمیکنه، در صورتی که در پهلوی ممکنه یه حرف 14 تا آوا رو نمایندگی بکنه. و در نهایت اون کلمه رو اون کسی که متخصص متون فارسی میانه هست بر اساس زمینه متن میتونه تشخیص بده که این کلمه چه چیزی هست. یعنی مثلا یه حرف پهلوی رو شما نمیتونید با قطعیت بگی که این حرفه. یعنی اون محتوایی که باهاش نوشته میشه میتونه تعیین کنه که بله، اونو شما میتونید. خیلی خط پیچیده‌ایه و من سعی کردم که تا یه حدی این خط رو یاد بگیرم، لااقل منطق فرمش رو یاد بگیرم. و یک سال ابتدایی دوره من 2 ساله بود. 1 سال ابتدایی تمرکز من روی این خط پهلوی بود و فرم‌هاشو در بیارم و از منابع مختلف استفاده کردم. و در سال دوم برای اینکه بتونم از معلمین اونجا استفاده بکنم، این بخش پروژه رو تعریف کردم که خط یعنی یک نسخه لاتین هم برای بخش پهلوی طراحی بکنم. من اصلا پروژه رو گذاشتم مهربان، چون عمده پروژه من یک حالت احترامی به یک سنتی یا یک شخصی داره. مهربان هم کاتب اساطیری متون فارسی میانه بود، مهربان کیخسرو، برای همین من اسم مهربان انتخاب کردم. در فونت لاتین مهربان هم چون در فرانسه مطالعات تایپوگرافیک خیلی غنی است و کتاب‌های خیلی زیادی وجود داره. اونجا هم ما یک معلمی داشتیم، خانم دکتر آلیس ساووا، که ایشون هم متخصص تاریخ طراحی حروف لاتین بود. در اصل ایشون منتور من بود و آقای ژقوم نبوش که ایشون هم متخصص یک دوره انتقالی خط لاتین از فضای آلمانی به، یعنی در اصل گوتیک، از گوتیک به اون چیزی که ما امروز به نام خط لاتین میشناسیم و عمده کارهاش هم باز همچین زمینه تاریخی رو داشت. من از این 2 نفر استفاده کردم و به راهنمایی اونها تمرکزم روی نسخه های اواخر قرن 16 فرانسوی بود و سعی کردم از اون نسخه ها که بهشون میگن اولد استایل، نسخه های که حالت قدیمی دارن و محورهای مثلا او رو اینجا نگاه بکنیم، محوراشون برعکس فونت های مادرن استایل یا ترانزیشنال قدری لمیده است. اون او رو اگه محورش نکنیم، اون آکس او قدری موربه، ولی مثلا در تایمز نیو رومن که بهشون میگن فونت های مدرن استایل، اینا کامل عمودی هن، آپرایت هن. بعد و خب از مدل های مثل گاغانژون و اینا استفاده کردم و سعی کردم اینو تکمیل کنم. اونقدرها یعنی کاری نیست که بشه مثلا باش یک ادعایی کرد، ولی بیشتر تلاشی بوده برای شناخت خط لاتین و یک دیزاین ریسرچی که بتونه از خوراک لاتین استفاده بکنه. اون چیزهایی که نیاز هست برای تایپ لاتین رو من سعی کردم که یاد بگیرم، چون کاملا منطق متفاوتی داره با خط عربی در اسپیسینگ، در کرنینگ و در سایر چیزهای ویژگی تایپوگرافی که خط لاتین داره. سعی کردم که در این 1 سال یک توشه‌ای جمع آوری بکنم که بتونم بعداً که از این دوره فارغ التحصیل میشم بتونم تا یه حدودی خط لاتین رو بتونم بفهمم، ارزیابی بکنم و پس فردا اگه مثلا خواستم یه لوگوتایپی طراحی بکنم واسه خط لاتین بتونم از اون دانش استفاده بکنم. بعد که پروژه مهربان بخش بوک پهلوی، بخش پهلوی کتابش تموم شد و من از اون دوره فارغ التحصیل شدم، رفتم به روزتا تایپ فاوندری و سعی کردم، یعنی بخش بعدی رو تعریف کردم که نسخه اوستایی خط مهربان رو طراحی بکنم. اون چیزی که سمت چپ، البته اون پهلویه، توی اسلاید بعدی ما میتونیم فکر کنم اوستایی رو هم ببینیم. توی روزتا تایپ فاوندری من اوستایی رو تعریف کردم و طراحی
نسخه عربیش بر اساس نستعلیق نوشته هایی که در هندوستان به عنوان زیرنویس در متون فارسی میانه نوشته میشد. یه نستعلیق خیلی ابتدایی بود، یعنی ابتدایی به لحاظ فرمی، به هر حال اونا خیلی به شکل کاربردی به نستعلیق نگاه میکردن. نستعلیق بود که کاملا متأثر از خط اصلی که پهلوی هست یا از خطوط هندی مثل خط داوانگاری که استفاده میکردن، متأثر از اونها بود. من سعی کردم که از اون منابع استفاده بکنم و چون به هر حال میخواستم باز در چارچوب یونیکود حرکت بکنم و یونیکود یک چارچوبیه که بر اساس نسخ هست، مجبور بودم که از یه سری پیچیدگی ها و ویژگی های فرمی نستعلیق صرف نظر بکنم و این رو نسخی بکنم، به اصطلاح نسخیفای بکنم. و در پایان کار فکر کنم کل پروژه 3 سال طول کشید. 2 سال اول نهایی کردن پهلوی مهربان و لاتینش و سال دوم اوستایی و عربی. در مجموع مهربان یک تایپ کالکشن، یک مجموعه حروفیه که پشتیبانی میکنه خطوط پهلوی رو، خطوط اوستایی رو، لاتین و عربی رو که هر 4 تاش رو خودم طراحی کردم و با این ذهنیت که برای مقالات یعنی برای فعالیت‌های دانشگاهی فارسی میانه، اگر مثلا بخوان ترانسکرایب بکنن یک متن فارسی میانه رو، بتونن از این مهربان استفاده بکنن. یک جایی اگر یک زیرنویس رو قرار ترانسکرایب بکنن، برای اینکه این رویکرد وجود داره در پژوهش‌های دانشگاهی. یعنی مثلا یکی از پروژه‌هایی که اخیراً تعریف شده اینه که یک کوفی بر اساس کوفی‌های ابتدایی طراحی بکنن که اون پژوهشگرایی که دارن روی قرآن‌های قرون اولیه کار میکنن و میخوان متن کوفی رو ترانسکرایب بکنن، به فاز دیجیتال بیارن، بتونن از یک فونتی استفاده بکنن که اون فضای نسخه خطی رو بازسازی بکنه. و خب این هم به کار موزه ها میاد که مثلا اگه میخوان یک نسخه رو بذارن و بعد پایینش میخوان اطلاعات اون نسخه رو بنویسن، میتونن از یک فونتی استفاده بکنن که مثلا تا حدودی ویژگی‌های اون نسخه رو داره و اون ویژگی‌ها رو بازنمایی میکنه. و در این حال این هم خیلی مهمه، چون خطوط معاصر به درستی نمایندگی نمیکنن نسخه‌های قدیم رو. و فکر کنم دیگه اسلاید بعدی واقعا اوستایی باشه که هست. آره، این هم اوستاییه، اونم اسکیس‌های لاتینه. و در نهایت کار مهربان رو روزتا تایپ فاندری که یک تایپ فاندری است در چک منتشر کرد. بخش پیاده سازی فنی پهلوی رو مدیر روزتا دیوید برژینا انجام داد و خیلی واقعا مرارت کشید. بر اساس خط عربی اونو مپینگ کرد و نسخه پهلویش روی گیت هاب هست، اوپن سورسه، اما نسخه اوستایی و عربیش باید خریده بشه، روی خود وبسایت هست. و همین اخیراً هم که در گرانشان اسپیشال منشن آورد، این سرتیفیکیت اسپیشال منشن رو گرفت. بسیار عالی، جای تبریک داره و خسته نباشید حسابی واسه یه همچین پکیجی که اتفاقای مختلف توش رخ داده و 3 سال هم 3 سال پروژه کمی نیست واقعا برای این پروژه. پروژه‌ای که میخوام در موردش صحبت کنم پروژه شکنج هست. من این پروژه رو موقعی که فرانسه بودم شروع کردم و خیلی دوست داشتم همیشه که با طراح ناماشنای لبنانی همکاری داشته باشم، آقای کریستیان سارکیس. این شد که به ایشون ایمیل زدم و پرسیدم که آیا تمایلی برای این کار دارن و خب نمونه کارام رو فرستاده بودم. خوشبختانه ایشون موافقت کردن و این همکاری شروع شد. شکنج در اصل یک پروژه بود، یک پروژه تجربیه که البته هنوز منتشر نشده. پروژه تجربیه که تلاش داره از فرم‌های نستعلیق استفاده بکنه، اون فرم‌ها رو به شکل معاصر باز طراحی بکنه، اما از بیسلاین، از خط کرسی نستعلیق تبعیت نکنه
و حروف نستعلیق رو بنشونه روی کرسی. وقتی حروف نستعلیق رو که توی یک بیسلاین زاویه دار به هم دیگه متصل میشن، اینها رو میشونیم روی خط افق، یک چین و شکن‌های زیر حروف ایجاد میشه که من رو به این فکر انداخت اسم این فونت رو بذارم شکنج. شکنج در اصل تلاشیه برای آزمودن این ایده که آیا میشه حروف نستعلیقی رو، یعنی حروفی که بر پایه نستعلیق طراحی شدن، بنشونیم روی خط کرسی اما همچنان بافت غالب بافت نستعلیقی باشه. یعنی وقتی ما بافت متن رو میبینیم احساس کنیم که داریم با یک قلمی که بر پایه نستعلیق هست مواجه میشیم. بعد از اتمام فرآیند دیزاین شکنج، امین عابدی به پروژه اضافه شد و نقش خیلی مهمی داشت در رسیدن شکنج به خروجی مطلوبش. پروژه‌ای مثل شکنج که بر پایه به هر حال فرم‌های پیچیده ساخته میشن، ملاحظات اجرایی دشواری دارن، یعنی خب به هر حال با مسائل بیشتری به نسبت فونت‌های نسخ ساده شده مواجه هستن که امین عابدی خوشبختانه توی این پروژه خیلی خوب از پسش برمیاد. شکنج در رقابت TDC امسال هم سال 2025 موفق شدش که بج TDC رو بگیره و امیدواریم که در همین سال پیش رو بتونیم این کار رو منتشر بکنیم با تیپوتک عربیک و به دست علاقه‌مندانش برسیم. کار حوالی من این کار رو هم منتشر نکردم، نمیدونم منتشر بکنم با این سر و شکل یا نه، ولی حالا در موردش صحبت میکنیم چون کاریه که استفاده شده در مجله حوالی. این من از سال 98 تقریبا 99 دیگه من از فضای گرافیک عمومی خارج شدم، یعنی طراحی گرافیک به شکل عمومیش رو تقریبا کنار گذاشتم و عمده تمرکزم روی طراحی حروف بود. اما پروژه‌هایی بود که مثلا خب خیلی برای من جالب بودن، اونا رو سعی می‌کردم پی بگیرم و اون تجربه ورزی رو در قالب اون پروژه انجام بدم، حالا به یک مرحله برسونم. حوالی هم فضای متفاوتی داره به نسبت بقیه کارهایی که انجام دادی. آره. از نظر من مخاطب فضای متفاوت. حوالی یک مجله‌ای بود که من قبلا اینا از فضای دانشگاه تهران اومده بود، انجام علمی شهرسازی دانشگاه تهران، دوستای همدیگه بودیم، کار شهرت رو قبلا با هم دیگه انجام داده بودیم و حوالی یک مجله‌ای بود که از زایده شهرت بود و من یک گرافیک خیلی متفاوت تجربی در شهرت پی گرفته دادم. در حوالی خب به هر حال 5-6 سال از تجربه شهرت گذشته بود یا شاید کمتر. سعی کردم که یک منطق دیگری رو در طراحی مجله تجربه بکنم. اون موقع من چند مجله دیگر رو همکاری کرده بودم. در استودیو مرکزی هنر موسیقی رو با سعید فروتن کار کرده بودیم، یعنی به هر حال در فضای طراحی مجله 2-3 سالی بودم و یک تجربه هایی رو به دست آوردم و سعی کردم در حوالی با اون دانش یک رویکرد دیگری دنبال بکنم. گرافیک شهری رو در قالب مطبوعات تجربه کردن، از فضای آیکونیک و خیلی مینیمال شهری استفاده کردن. تصویرسازی ها هم کار خودت بود؟ تصویرسازی ها همه اون خروجی های گرافیکی حوالی کار خودم هست. و بعد از فکر میکنم 3 شماره اول عناوینش رو فقط می نوشتم، انا مثلا ترمینال یا شماره دوم قبرستان یا ورزشگاه، عناوینشون رو با این فونتی که الان میبینین سعی میکنم لترینگ اجرا بکنم. و در شماره حوالی پل من کل قلم رو ساختم در 10 وزن که بتونم توی این مجله استفاده بکنم. 98 سال 98 اتفاق افتاد. 98 آره، طراحیش بکنم 2-3 ماه بیشتر زمان نبرد. طراحی فونتش که بازم یه فونتی بود که میخواستم مثلا برای علائم راهنمای شهری استفاده بشه و اون فضای شهری رو بیشتر زنده بکنه، در این حال اصلا به چشم نیاد، خیلی فونت خنثایی باشه، در زمینه حل بشه و با این روی کرد حوالی به وجود اومد و میتونیم در اسلایدهای بعدی ببینیم که حوالی چطوری کار میکنه در کاربرد. وزن‌های مختلفش رو داره. 10 وزن داره حوالی
و اما الان با این ذهنیت بعد از اینکه 5-6 سال از حوالی گذشته، اگه بخوام این رو دوباره کار بکنم و منتشر بکنم احتمالاً خیلی تغییر بکنه. مثلا یه رویکردی که توی طراحی مجله حوالی داشتیم که هر شماره من براشون یه آیکون به خصوص طراحی کردم، مثلا حوالی باشگاه ورزشگاه اون 2 تا پرچمه، حوالی پل آیکون پل، حوالی خوابگاه اون ماگیه که توش تی بگه که اون شماره رو قرار نمایندگی بکنه. یعنی سعی کردم تا اونجایی که میتونم از گرافیک آیکونیک استفاده بکنم که یک هویتی برای مجله هر شماره کاستومایز شه در آره. با توجه به اون کانسپتی که دقیقاً آره منتشر میشه. دوست داری هنوزم برگردی به فضای تصویر؟ اون فضای تصویر سازانه‌ای که توی حوالی داری میبینیمش؟ من خیلی اون طراحی ها، اون آرت ورک های آیکونیک رو خیلی دوست دارم. یعنی کلا سلیقه‌ام در طراحی گرافیک خیلی گرافیک تختیه که هیچ ترانزیشنی، هیچ مثلا این گرادینت و شادو و مثلا این ویژگی های سه‌بعدی ساز رو افکت تصویری اصلا نداره. خیلی سعی میکنم که خیلی گرافیک خیلی تخت، لایه ها خیلی از هم دیگه مشخص قابل تفکیک باشه و توی این فضا حرکت بکنم. در عین حال منطق نقاشی ایرانیه. یعنی سعی میکنم که نقاشی ایرانی رو به شکل خیلی آیکونیکی دنبال کنم. به همین علته که من از تصویرسازی آیکونیک مثل کاری که فرضاً ما در آداپا در همین تصویرسازی رو میبینیم، مثل همون، یعنی این سلیقه من در گرافیک اینه که رنگ‌ها خیلی رنگ‌های تخت و تمپلات از هم دیگه کاملا قابل تفکیک، فرم‌ها قابل تفکیک، ولی این یک کمپوزیسیون گرافیکی داشته باشه که ما در نهایت می‌بینیم بفهمیم این یک کار گرافیکیه، یعنی در اون مدیوم گرافیک داره حرکت میکنه. این آرت ورک هایی بودن که ما در انتهای مجله تعریف میکردیم، مثلا مثل اینکه تک سرنشین نباشیم، یا مثلا یه سری پیام های اینطوری بودن که بیشتر ناظر بر یک رفتار شهروندگونه در شهر یه همچین چیزی رو تبلیغ میکرد که پشت جلد مجله تعریف کردیم و یه تعداد اسپانسر اینا رو حمایت میکردن. هنوزم منتشر میشه؟ نه، حوالی سال فکر کنم 1400 متوقف شد فعالیتش. کار بعدی که در موردش صحبت بکنیم دبیر هم دو تا مقطع داره. دبیر ابتدایی بالایی که خیلی تحریری و تک ضخامتی بود سال 97 تعریف شد و فکر کنم همون سال، اواخر همون سال یا شاید اوایل 98، نه همون اواخر 97 منتشر شد، شاید 98 اشتباه میکنم. اما تکمیلش، این تکمیل 2 وزن و دبیر مشق که نسخه تکامل یافته دبیر بود، سال 1400 انجام شد. همون سال 97 نرم افزاری مریم مدت‌ها بود در فکر این بود که یک قلم تحریری طراحی بکنه بر اساس شکست نستعلیق و یک خودآموز شکست نستعلیق که یک خوشنویسی کار کرده بود، برای اون اساس یک قلم تحریری طراحی بکنه که بتونن برای همچین کاربردهای استفاده بکنن. با این ذهنیت و با این تعریف پروژه دبیر رو من تعریف کردم. اسم دبیر برای اینه که باز احترامی به سنت دبیری و دبیران که یک تاریخچه خیلی دور و درازی در ایران داره. دبیرها کسایی بودن در دستگاه دیوانی که ادیب بودن،
اما نه در حد مثلا شعرا و در حد ادبای طراز اول. حالا میتونستن به اون حدم خودشونو برسونن، خوشنویس بودن اما نه در حد خوشنویسان طراز اول. و منصب منشیان دستگاه دیوانی رو داشتم و معمولاً با همچین ویژگی هایی هم وارد دستگاه دیوانی می شدن. از حیث ادبیات و از حیث کتابت وارد دستگاه دیوانی می شدن و میتونستن مدارج بعدی رو طی بکنن و به اینها میگفتن دبیر، به آدم هایی که همچین ویژگی هایی داشتن و در همچین مشاغلی گمارده می شدن. با این ذهنیت من قلم دبیر رو طراحی کردم. در ابتدا بر اساس همون شکست نستعلیق و همین جزئیات آموزش خط تحریری بود، اما قلم دبیر مشق که تکامل یافته اون بود یک برداشت شخصی و آزاد من و خیلی باز برداشت امروزی از شکست نستعلیق بود که میخواست برای مصرف امروزی به کار گرفته بشه. چون یه شکست نستعلیق دیگه نرم‌افزاری مریم داشت که بر پای خط شکسته آقای احصایی بود که اون به لحاظ اجرا هم به لحاظ ترکیب به نظر من مثلا برای پوستر امروزی قابل استفاده نیست، به خصوص در اجرا. حالا من با همین ذهنیت دبیر رو طراحی کردم، دبیر مشق رو طراحی کردم و از اون موقع تا به حال یکی از پرفروش‌ترین قلم‌های نرم‌افزاری مریم، عمدتاً برای مصارف میگم خیلی پاک‌تر استفاده میشه و میتونه خودش رو بخورونه برای کاربردهای امروزی. مثلا الان مثلا در این آرت ورک میبینیم که با اون گرافیک تخت پشت چطوری داره کار میکنه، یا در اسلایدهای بعدی ما میبینیم که در دیتیل ها چطوری مثلا اینا کاملا سینک شده. میخوام ازت بپرسم که حالا اشاره هم کردی یه کوچولو بهش که از مشق کردن خودت دبیر به وجود اومده یا رفرنسی مثل سایر کارهایی که کردی رفرنسی داشتی براش از نظر فرمی؟ علاوه فرمی من دیگه بعد از میرزا اونقدر رجوع نکردم به قالب‌های خوشنویسی. حتی فکر کنم مثلا من برای دبیر حتی اتود دستی هم نداشتم. من همون نسخه دبیر ابتدایی که طراحی کرده بودم بر اون اساس شروع کردم به سازی کردن، همون خیلی آزاد و کاملا توی نرم افزار، یعنی اصلا اتود دستی هم نداره به اون شکل. دبیر ابتدایی روی کاغذ شکل میگیره ولی از اونم روی کاغذ نبود. چه عجیب. من کلا طراحی من اینطوریه که یه تعدادی کلمه رو طراحی میکنم، یک جمله رو مثلا مینویسم، جمله‌های 2-3 خطی رو مینویسم و اول از لحاظ تقسیم ضخامت و نسبت حروف با هم دیگه، به خصوص نسبت قدی و اندازه‌ای حروف مطمئن میشم و بعد میام اونو توسعه میدم، سایر حروف رو طراحی میکنم. ولی خب اون مثلا اون حروف اولیه که طراحی میکنم توش دواره معکوس داره، دایره داره، دال و ر و الف و اینها رو داره، اکثر کلمات رو داره و سعی میکنم اونو توسعه بدم. برای دبیر ابتدایی هم فکر میکنم این کلمات رو به شکل فکر کنم دستی اجرا کردم تا یه حدودی، ولی مراحل بعدیش کاملا توی نرم افزار بود، یعنی کاملا نرم افزاری اجرا شد. برای اختیار اتودهای دستی داشتم، خیلی زیاد داشتم، اما برای دبیر نه. دبیر بیشترش توی فضای دیجیتال بود و اجرا شد. نه حتی برای دیگر هم که گفتم من اون اتودها رو انجام دادم که تقسیم ضخامت‌ها و نسبت‌ها رو بفهمم. ولی مثلا پیش میاد یه جایی که گیر میافتم که مثلا آیا این اجرایی که دارم، اجرای حرفی که دارم اینجا، آیا با منطق دستی میخونه یا نه؟ یه لحظه با ماژیک اجرا میکنم ببینم مثلا اگر با ماژیک اجرا بکنم این چطوری حرکت میکنه. فقط برای اینکه یه شبیه نویگیتوری باشه برای من میام اجرا، ولی اینکه اون رو تریس بکنم در فاز دیجیتال نه، اونطوری نیست. و دبیر با همین میگم فضا حرکت کرد. مثلا چای گلستان که اونم با شکسته است و فکر کنم که لوگوش هم بوی که احمری طراحی کرده، مثلا سعی کردم مثلا تو اون فضا حرکت کنم ببینم چقدر میشینه مثلا واسه همچین مصارفی که یه ریزه رویکرد نوستالژیک داره اما میخواد خودشو مثلا با فضای پکیجینگ مدرن هم هماهنگ بکنه. این تکسچر دبیر جادوه، وزن میانیه بین دبیر معمولی و دبیر مشقه و توی
اسلایدهای بعدی باز می‌بینیم مثلا توی مثلا کارکردهای مختلف دبیر چطوری رفتار میکنه. فوق‌العاده است. مجموع- و این ساختنیه، یعنی ما توی نرم افزاری که گفتی این ترکیبات رو میسازیم، یعنی زمانی که تایپ میشه ترکیبی ما نداریم. نه ما ترکیب همه کرسی محور پیش میرن، کرسی محور، بعداً شما میتونی مثلا با نرم افزار واسط و اینا میتونی این ترکیب ها رو بسازی. خب الان تجربه که با دیگر داشتی، آیا امکان داره که ما دبیر رو هم دیگریزش کنیم؟ یعنی در زمان تایپ ما به یک ترکیب حداقلی برسیم، یا نه باید لزوما یه نرم افزار واسطی باشه تا ما اینو چیدمان کنیم؟ آخه نکته اینه که دیگر توسعه افقی داره، بنابراین ما میتونیم به هر حال اون نسخه نسخی فایش ازش نسخی شده داشته باشیم، ولی شکسته اون تمایل اصلا غیر قابل مهاری برای بالا رفتن داره، یعنی همه حروف داره میره بالا، یعنی اصلا شما نمیتونی اینو کنترل بکنی مگر اینکه مثلا یه شکسته‌ای باشه که میخوای مثلا باش مثلا استایل ایتالیک رو در حد یه چند تا کلمه داشته باشی. بله تا اونجا مثلا یه خیلی مقطعی خیلی کوتاه در حد جملات کوتاه میتونی چند تا کلمه میتونی با همون رویکرد دیگر به شکسته این شکسته رو با همون رویکرد اجرا بکنی. ولی اگه مثلا بخوای یه متن کامل و یه ترکیب بندی داشته باشی، نه ما همچین امکانی رو نداریم. یعنی فکر نمی کنم این امکان اصلا فعلا ممکن باشه، چون مثلا یه الگوریتم ثابتی نداریم براش، یعنی هر کسی میتونه بر اساس ذوق خودش اونو یه جوری ترکیب بکنه. ذوق و ذهنی ماجرا بیشتر تا اینکه از پیش تعیین شده. آره، یعنی ما در ترکیب بندی یه سری منطق هایی داریم که اینا منطق های لزوماً مشخصی نیستن. این که فرضاً نسبت سفیدی و سیاهی با هم دیگه برابر بصریه بیشتر، بصری، ذوقی. اما مثلا بانک ملی ایران رو حداقل میتونیم باش تایپ بکنیم، به همون شکل میتونیم تایپ بکنیم، از استایل ست فرضاً نون استفاده بکنیم و الف رو هم یه استایل ست دیگه استفاده بکنیم و ترکیب بکنیم چیزی در بیاریم. ولی میگم اون کارگاه ساخت کاغذ سمرقندی نه، اون فعلا ممکن نیست همچین چیزی در اجرا. یعنی من به لحاظ دیزاین نمیتونم از این یه منطقی فعلا یه منطقی در بیارم که بر اساس اون بتونم یه سیستمی رو وضع بکنم. حالا من فکر می‌کنم با توجه به اتفاقاتی که داره میفته میتونه محتمل باشه که در آینده نه چندان دور همچین اتفاقاتی شاهد باشیم. شاید که ترکیب سازی هم اتفاق آره، مثلا اگه یه دیتابیس خیلی عظیمی از ترکیبات شکسته بسازیم، این دیتابیس ها رو مثلا سعی کنیم دونه دونه اجزاشو بر اون اساس حالا ماشین لرنینگ بکنیم، یعنی مثلا سیستم رو با اون ترین بکنیم بر اون دیتابیس ها، ممکنه در آینده به واسطه AI بتونیم یک ترکیباتی داشته باشیم، مثلا 1 میلیون ترکیب شکسته رو به دیتابیس معرفی بکنیم، بر اون اساس میگم سیستم رو ترین بکنیم و سیستم خودش بتونه پیش بینی بکنه که مثلا این نون اگه بعد از این کشیده اومد کجا بره. اینطوری میشه، ولی خب میگم خیلی پروژه عظیمیه، مثلا 10 تا ترکیب نمیتونی چیز بگی، بعد 1 میلیون همه ترکیبات ممکن رو احتمالاً بدی به سیستم. کار به شدت سخت و پیچیده. از دیتابیس گفتی بهم، این شایبه وجود داره که فونت هایی که بیس خوشنویسانه دارن بله سرشارن از گلیف های مختلف، لیگچر های مختلف که ما همه اینا رو از پیش تعیین کردیم که اگه 3 تا حرف بغل هم دیگه تایپ شد این لیگچر جایگزین بشه. بله. اگه فایل فرضاً فونت لب یا گلیفس شما رو باز کنیم چه تعداد لیگچر می‌بینیم؟ این رویکرد ابتدایی فونت های خوشنویسانه است، یعنی کسی که دیزاین نمیدونه احتمالاً میره کلمه طراحی میکنه، مثلا میره 10,000 تا 20,000 تا کلمه، کما که در فونت های نستعلیق اردو همینطوری هست، یعنی کلمات طراحی شدن، یعنی دیگه لیگچر هم حتی نیست، مثلا نوشته به من، یه به من رو ساخته و دونه دونه در اومده، حتی نقطه ها هم یک طوری جانمایی کردن که اینا با هم دیگه به اصطلاح کلیژن نداشته، تداخل نداشته باشه. اما منطق دیزاین اینه که ما بیایم این اجزا رو به خردترین شکل ممکنش در بیاریم،
تمام این همپوشانی‌های حروف رو سعی کنیم بنویسیم، لیست بکنیم، در بیاریم و بر اساس این کل اون مجموعه حروفمون رو بیایم بهینه بکنیم. کاری که من در میرزا انجام دادم، ما چون پیش از میرزا فونت نستعلیقی که با روی کرده اجرای تایپوگرافیک طراحی شده باشه نداشتیم. یعنی ممکنه که مواردی بیاریم که بگیم که بله اینا که فونت بودن و خیلی استفاده می شدن اینا، ولی مثلا اگر ر یا واو یا حروف اون فونت ها رو بکشونیم بیرون، فرم های جالبی نیست. و همین علت عمده اون فونت ها هم معمولا در مصرف های خیلی مطبوعی هم نبوده، لوح تقدیر بوده، اینو مثلا کار بنر دولتی بوده، برای این چیزها استفاده می‌شده. اینکه با خیال راحت بخوایم این رو در یک بافت دیزاین استاندارد بنشونیم نبود. در میرزام ابتدا چون تجربه های زیادی نبوده، من سعی کردم مثلا حروف رو از یک یعنی کلمات رو از یک مناطقی بشکنم که اینا وقتی به هم دیگه میرسن اون شکستگی ها دیده نشن. اینا خب خیلی پیچیده بود. یعنی عمده تلاش میرزا این بود که این اجزا از کجا به هم دیگه متصل بشن که وقتی به هم دیگه میچسبن ما نفهمیم که این حروف از هم دیگه این اجزا از هم دیگه منفصلن. و میرزا مثلا از تعداد خیلی زیادی کاراکتر، 3000 تا کاراکتر به نهایتا فکر کنم به 1800 تا، شاید اون حروفش هم حتی کمتر، 1400 تا حرف رسید. یعنی چیزی که مثلا ما در فونتای نسخ فونتای که بر اساس نسخ ساده شده هم هست، مثلا این تعداد گلیف داشته باشیم برای طراحی. یعنی یک حجم خیلی بالایی از همپوشانی‌ها رو من سعی کردم در میرزا اینا رو به اصطلاح مینیمایز بکنم، خیلی کم بکنم، از همپوشانی‌های از حذف‌های حروف از حذف و زوایدشون کم بکنم. ما حداقل لیگچر رو داریم در این فونت ها. اصلا تو میرزا ما لیگچر هم نداریم، غیر از لیگچر یه فکر کنم مابقیشون کامپوننت هن. اصلا میرزا لیگچر بیس نیست. اتصال به یا معکوس، اون به جداست، کامپوننت جداست، یا معکوس هم جداست. یعنی کامپوننت ها رو من طراحی کردم به یک یا معکوس یکسان وصل میشه. ولی لیگچرهای یه هست، لیگچرهای اتصالات حرف به نون هم هست چون قدر رفتارشون متفاوته، ولی مثلا حرف به ف وصل میشه یا به عین وصل میشه یکسانه، به کاف میخواد وصل بشه همونی که به ف وصل میشه. اینا چیزیه که میرزا رو پیچیده کرده. یعنی منطق میرزا، منطق این طراحی حروف میرزا چیزی که دیزاین درش هست. اجرا و اینا به هر حال آدم میتونه به واسطه دوره‌ها و این چیزا اجرا رو یاد بگیره. البته خب اجرای اونطور همگن هم خب خودش خیلی پیچیده است. این که مثلا سر کاف چطوری باشه که مثلا با انتهای ر هماهنگ باشه، اینا هم خب پیچیده است. چون نقاط انتهای دیزاین جاییه که شما باید تموم بکنی کار رو و اون یک فکری درش هست. یعنی ما حرفا رو ول نمی کنیم، حرفا تا اون پیکسل آخرش برای ما ارزش دارن، ارزششون یکسانه با حرکت‌های میانی. میرزا در نهایت 40 تا خانواده است که هر خانواده 20 تا جایگشت داره و این یه منطق مشخصی که بعدا میتونه در نسل‌های دیگر هم استفاده بشه. یعنی میرزا تا حدودی میتونه، یعنی به نظر من این امکان وجود داره که میرزا رو ما الان میتونیم با همون منطق یونیکودی هم اجراش بکنیم، تایپ بکنیم باش، نصبش بکنیم و نیاز هم به نرم افزار واسط نداره. حالا برای کشیدگی و اینا هم که استایل ست اوپن تایپ فیچر هست و میشه از اونها هم استفاده کرد. در اون زمان البته اینقدر اوپن تایپ پیشرفت نکرده بود، ولی الان میرزا رو هم میشه در قالب فونت اجرا کرد. البته مثلا برای دات کلیژن ها اینا خب خیلی پیچیده است، برنامه‌نویسی پیچیده‌ای داره، اما در مجموع چیزیه که ممکن است. اتفاق خیلی ارزشمندیه. الان توی کارهایی که داری دبیره که نرم افزار واسط میخواد برای اجرا. مابقی دیگه میرزا هم میخواد، میرزا تا حدودی، ولی میرزا مستقله. بله دبیرم مستقله، این دبیرم شما میتونی یه چیزی داشته باشی تایپ بکنی، ولی اون ترکیب بندی ها
ترکیب بندی معمولا یا خود در AI انجام میدی، یعنی با دبیر رو هم شما میتونی تایپ بکنی. دبیر خیلی ساده تر از میرزاست، یعنی تعداد باز کاراکتراش خیلی کمتره، فکر کنم مثلا 700 600 تا خیلی کمه. جالب، برعکس به نظر میرسه که خب اوکی فکر این می‌کنی اگه دبیر رئیس پیچیده است. شکست نستعلیق داره. آره نه دبیر خیلی ساده است، چون من اومدم از یعنی برداشت شخصی ما از شکسته کردم، نه شکسته گلستانه رو اجرا بکنم، شکسته میرزا غلامرضا رو اجرا بکنم. خیلی برداشت شخصیه و فرم شکسته رو نگه داشتم. خیلی ترکیبات ساده است در دبیر، ولی اون پیچیدگی حروف در نسبت با همدیگه، اینکه حروف چقدر با همدیگه هماهنگ هستن، ممکنه که دبیر رو پیچیده چیز بکنه، پیچیده به نظر برسه دبیر، ولی دبیر خیلی تعداد کاراکتراش کمه. بسیار عالی، بسیار عالی. یک نوع ساده انگارانه‌ای برداشت میشه از کارات که خب امیر مهدی میاد خوشنویسی رو ترجمه میکنه به فونت. پس دیزاین کجا اتفاق میفته؟ دیزاین آیا تو تکنیک هایی که الان به ما گفتی یا نه از عقب‌تر از این ماجراست؟ طراح حروف نسبتش با خوشنویسی باید یک نسبت کاملا آگاهانه‌ای باشه. خوشنویسی یک مدیوم، یک قالب هنری کاملا مستقل، کاربرد مجزایی داره. رفتار خوشنویس با حروف متفاوته و الان من میگم که چه تفاوتایی داره. طراحی حروف یک ساحت کاملا مجزایی مستقله و با اون روی کرده خوشنویسی اگه شما بیای طراحی حروف رو کار بکنی به خروجی قابل اعتنایی نخواهی رسید، چون طراحی حروف ابزارش دیزاینه، خوشنویسی ابزارش اون تعلیمات خوشنویسی و اون محفوظات خوشنویس از شاهکارهای خوشنویسی که ما در خوشنویسی بهشون میگیم مشق نظر، و اون میزان مشق ایشون از نمونه‌های خوبه. اصلا در طراحی حروف خیلی از بخشایی که در خوشنویسی مهم هستن در طراحی حروف اصلا ضرورتی نداره. در خوشنویسی ما رابطه بیواسطه با حروف داریم، یعنی ما میایم 10-12 سال تعلیم خوشنویسی میبینیم. در خوشنویسی اگر 50% مهارت اجرایی هست، 50% محفوظات خوشنویسه که خوشنویس باید مشق نظر بکنه، بر اساس اون الگویی که در یک دوره از خوشنویسیش انتخاب کرده باید مدام به اون الگو رجوع بکنه، که همون که بابا شاه اصفهانی گفته که خوشنویس اگر یک استادی رو انتخاب کرد نباید خط دیگران رو ببینه، فقط باید اون خط رو ببینه، سعی کنه که ظرایف اون خط رو درک بکنه، از اون خط مشق بکنه و مسیر کاملا مشخصه تو ملکه ذهنش رو طبق اون مسیر پیش بره. همه ترکیبات خوبه، یعنی خوشنویس مؤلفی خواهد شد که فرضاً اگر یک گوشه‌ای از یک کاری رو ببینه، مثلا اگر به من فرضاً یه چمن رو نشون بدم، مثلا میگم این کار میرحسین خوشنویس باشی در این سال، رقمش هم اینه، ابعاد اون قطعه همینه، اینم سیاه مشقه. یعنی خوشنویس موفقی به نظرم خواهد شد، یعنی در کار خودش هم به یک آگاهی میرسه که محفوظات خیلی خیلی وسیع و نامتناهی از شاهکارهای خوشنویسی داشته باشه، نه فقط نستعلیق که سایر خطوط. هر چقدر اینها بیشتر باشه اون خوشنویس به لحاظ مواد نظری احتمالاً غنی‌تر خواهد شد. خب میگم این تکلیف خوشنویسی رو مشخص بکنیم، یعنی رویکرد خوشنویس با حروف رو مشخص بکنیم. خوشنویس رابطه بیواسطه‌ای با حروف داره، اینه که به واسطه این تعلیمات دستش ورزیده میشه و هر زمانی که اراده بکنه با اون خاطرش از حروف، اون حروف ایدئال رجوع میکنه و باید اون رو و باید در تمریناش در اجرای دستی به اون نزدیک بشه. مثلا میگیم که مثلا 3 تا نون مینویسه، این 3 تا باید عین هم باشن و اینا باید با اون خاطره به اصطلاح موسولیش از حروف با اونها باید یکسان با اون باید تطبیق بکنه.
در طراحی حروف ما اینطوری نیست. در طراحی حروف و شاخه‌های دیگری که رابطه با واسطه با حروف دارن، یعنی یک میانجی اینجا وجود داره. اون کسی که مهر تراش هست، حروف رو از دل مهر خارج میکنه، رابطه با واسطه با حروف داره. یعنی با یک ابزاری سعی میکنه که حروف رو در بیاره، یعنی حروف رو بسازه، که این واسطه باعث میشه که یک دخل و تصرفاتی در حروف اتفاق بیفته که مال خود اون کسی که داره با اون حروف ور میره. به اصطلاح در خوشنویسی این ور رفتنه وجود نداره، چون حرکتیه که به شکل در کسری از ثانیه اتفاق میفته و هی مدام داره از اون دیتابیسی استفاده میکنه که در ذهنش نقش بسته و اونو سریعا باید اجرا بکنه و اجرای خوب هست که کمتر به تیغ و تراش و به دستکاری نیاز داشته باشه. در تراش مهر و در خود طراحی حروف اصلا اون چیزی که اجرا کردی که هیچ اهمیتی نداره، تازه اتفاق بعد از اون میفته که چطوری من اینو بپزم ورز بدم که با کل این شبکه هماهنگ بشه. پستی گذاری یا لایه بندی توی نرم افزار این هاست. یعنی این که میگن طراحی حروف مثلا ما یه فونت رو حداقل برای 6 ماه وقت میخوایم، برای اینه. یعنی از مرحله که اون اسکیس اولیه هست تا اون مرحله نهایی هی باید اینو شما هی سعی کنی ورز بدی، هی سعی کنی که هماهنگ بکنی که در نهایت خروجی قابل اعتنایی بشه. و چیز خیلی مهم در خوشنویسی اینه که اون اثری که خوشنویس به وجود میاره اون برای مخاطب خاصی نیست، برای ارضای شخصیشه، برای حالا ممکنه که یک سفارشی هم این وسط باشه، ولی بیشتر برای اینکه در اون هنره خیلی تکامل پیدا بکنه، خیلی مثلا به عنوان استادی شناخته بشه، خیلی قوی بشه. درونیه بیشتر در ریاضت درونیه و همون اثری که روی کاغذ میاره مخاطبش خودشه، چون اونه که میفهمه یا آدمایی که اون سطح از پیچیدگی رو میفهمن. و طراحی حروف بدون مخاطب اصلا قابل تعریف نیست. یک کاربرد مشخصی داره. مثلا ما یک فونتی میخوایم طراحی بکنیم که برای فلان نشر قرار استفاده بشه یا بیلبوردهای فلان جا رو قرار بنویسیم و بر اساس این اصلا موضوع تعریف میشه. یک مخاطبی هم داره و بعد اثر ما بی نیاز از ما توسط مخاطب تفسیر میشه. یعنی چیزی که در تعامل با مخاطب قابل تعریفه و هر چقدر طراح به مخاطب و اون جامعه‌ای که اون فونت قرار در مرزش قرار بگیره آگاه‌تر باشه، به نیازهاش، به ضروریاتش آگاه‌تر باشه، میزان تعاملش هم بیشتر خواهد شد. خوشنویس بی نیاز از این تعامل یا هنرهایی که مثل نقاشی یا اینها، تعامل اونجا، نقاشی کلاسیک یا هر چیزی که تعاملی اینجا اهمیت نداره. اثر رو در یک گالری به نمایش میذاری و یک تعدادی منتقد میان چیزایی رو از این میفهمن یا چیزایی رو نمیفهمن. این کار به هر حال خودش رو قراره که در یک جریان هنری تعریف بکنه، مخاطب عمده‌ای نداره. حالا ما چی شد که به این رسیدیم؟ در طراحی حروف این ابزار ما ابزار دیزاینه و رابطه ما هم با خوشنویسی اینه که ما چون به هر حال خوشنویسی یک قالب هنریه که خیلی حروف در سطح خیلی پیچیده‌ای تکامل پیدا کردن در اون قالب هنری، ما از اتفاقاتی که در اون قالب هنری افتاده میتونیم استفاده بکنیم، میتونیم اون اتفاقات رو بفهمیم، درک بکنیم و در رفتار خودمون با حروف میتونیم از اون تعلیمات، از اون مراحل تکاملی استفاده بکنیم. مثلا اینکه چطوری تقسیم ضخامت اتفاق میفته اینو درک بکنیم و سعی کنیم به واسطه اون ابزار تایپوگرافیک اون رو بازنمایی بکنیم. ولی اینکه خوشنویسی رو اجرا بکنیم در طراحی حروف، همون منطق رو پیاده سازی بکنیم، اینجا اتفاق دیزاین نیفتاده، فقط ما اون اجرای نرم افزاری رو داریم انجام میدیم. جالبه، هم نظرم باهات و اینکه حس می‌کنم تو فرد کاملا مناسبی هستی برای پاسخگویی به این داستان، چون هم ساید خوشنویسی رو تجربه کردی و هم ساید طراحی حروف. جوابی که میدی میتونه به شدت ارزشمند باشه. دم شما گرم. ادامه بدیم با تلسک. کار بعدی کار تلسک محصول
زمانیه که من در استودیو مرکزی با دوست عزیزم سعید فروتن همکاری میکردم و پروژه‌ای به ما رجوع شد. یک نشر موسیقی به نام تلسک اومد به استودیو و خواست که هویت دیداری اون نشر ما طراحی بکنیم، یک هویت دیداری برای آلبوم‌های موسیقیش طراحی بکنیم و با توجه به رویکرد اون نشر که قرار بود که موسیقی رو، آثار موسیقایی رو منتشر بکنه که یک رابطه‌ای داشت با موسیقی جنوب ایران و موسیقی عراق و با یک بیان کاملا معاصر، من سعی کردم از فضای خوزستان و فضای عراق و از اون فضای فرهنگی دیداری جامعه عرب ایران و عراق بیام استفاده بکنم. برای همین یعنی تلسک طراحی شد برای نوشتن عنوان‌های آلبوم‌های موسیقی. برای همین اومدم از رقعه استفاده کردم و سعی کردم از اون یعنی از خوراک‌های فرمی که در اون منطقه وجود داشت، مثلا شکستگی‌های گنبدهای کله‌قندی که مثل گنبد دانیال نبی یا گنبدهایی که توی خوزستان مرسوم بود، یا اون شکستگی زیگوراتی، یا از اون شکستگی‌های بدنه نخل، از اینا اومدم استفاده کردم. یعنی رقعه رو اومدم شکسته تر نوشتم، در این حالم اینو نشوندم روی خط کرسی که اون بازنمای خیلی زیاد عربی و رقعه رو نداشته باشه، یعنی در مصرف متن‌های فارسی هم بتونه استفاده بشه. به نظر من در اون زمان همچین روی کردی به حروف خط عربی مرسوم نبود. یعنی در اون سالها خیلی جریان طراحی حروف جریانی بود که بیشتر در یک فضای فرمی حرکت میکرد که مدیون یه طراح شناخته شده مثل آقای دامون خانجانزاده بود ولی تلسک در اون فضا حرکت نکرد، یعنی از اون منابع فرمی استفاده نکرد، یعنی به هر حال اون فضا رو به نظر من بازنمایی نمیکنه. با این روی کرد تلسک رو طراحی کردم توی بازخوردها. دوست عزیزم سعید فروتن و همسرم نوشین آقاجری خیلی کمک کرد که ما به یک مجموعه حروف همگنی برسیم که بتونه تا یه حدودی اون مأموریتی که براش اصلا به وجود اومده بود به اون مأموریت تا حدودی پاسخ بده. تلسک همونطور که می‌بینی خیلی چین و شکن زیاد داره، خیلی شکستگی زیاد داره، یه سری اغراق‌های فرمی توی تلسک اتفاق افتاده و خیلی عجیبه که 4 وزن ابتداییش میتونه توی متن خیلی خوب حرکت بکنه، خیلی خوب کار بکنه و 4 وزن پایانیش که نمایشی تر هست برای عنوان و کار دیسپلی میتونه استفاده بشه. این نمونه‌های تلسک در آلبوم‌های موسیقی نشر. چه سالی بود تلسک؟ سال 97. من این تلسک رو در تابستون 97 تکمیلش کردم و یه سری چیزهایی داره، یه سری اتفاقات فرمی داره که باز مرسوم نیست، مثل همون بخار میبینین اینجا اون متصل نشده و کار دیگه مثل باز کردن چشم صاد و تا که تو تلسک خیلی متفاوتش میکنه، یا اون فرم عجیب ه دو چشم ابتدایی. از تلسک اون تای دسته دار همیشه تو ذهن من هست که رفتار متفاوتی نسبت به تای فیس های اون زمان داشت. موافقم باهات. و خب خیلی بازخوردهای مختلف دیگه مثلا میگفتن این چه کاریه، میگفتن جالبه. معمولا کارهای جدید با یک مقاومتی در ابتدای ماجرا روبرو میشن، به مرور زمان جا افتادگی اتفاق میفته. فونت سفارشی بود و بعدا عرضه عمومی شد. آره فونت سفارشی نبود، یه پروژه‌ای رو ما داخل استودیو تعریف کردیم برای این و بعدا همون پروژه رو من در قالب فونت عمومی منتشرش کردم و با نرم‌افزاری مریم منتشرش کردیم. ولی سفارش در حقیقت اون هویت دیداری بود، یعنی مثلا اونجا سما رو با ساد رو میبینیم و این فرم‌های نسبتاً عجیب تلسک
تلسک هم خودش به معنای خوشه کوچیک انگوره، خود اسمش هم جالبه. از کجا میاد کلمه؟ یعنی هم نمیدونم ریشه عربی راستش. جنوبی نه داره یا نه فارسیه، ریشه فارسی داره ولی اینکه ریشش از کجا هست نمیدونم. این تصویرسازی هم باز کار خودمه، این که میگه تصویرسازی انجام میده یا نه. بعضا اگر پروژه بیاد این تصویرسازی رو انجام میدم که بازسازی صحنه، بردار کشیدن حسنک وزیر رو سعی کردم که اخیراً هم انجام میدی تصویرسازی یا درگیر حروفی بیشتر؟ تصویرسازی از سفارش پیش بیاد انجام دلی میدم. انجام نمیدی؟ نه من چون توامان 3 تا کار رو با هم دیگه شروع کردم، خوشنویسی، نقاشی و موسیقی رو با هم دیگه پی گرفتم و تا سال 91 اینا هماهنگ هم دیگه جلو میرفتم، ولی وقتی خوشنویسی خیلی قوی شد دیگه بقیه به حاشیه دونه دونه آره تلف شدن. در موسیقی چه سازی قربانی. کار میکنی؟ من سنتور درود برت. نواختم و آره. کار بعدی اختیارم از پروژه هایی بود که نرم‌افزاری مریم تعریف کرده بود. اینکه نرم‌افزاری مریم میخواست که یک ریدیزاینی داشته باشن از قلم عزبی رو تیم هالووی کار کرده، مونوتایپ منتشر کرده بود. در ابتدا منم سعی کردم مثلا بر اون اساس پروژه فکر بکنم، ولی نگاه کردم عزبی بر اساس دیوانیه و دیوانی خودش خطیه که منشعب شده از تعلیق و با توجه به اینکه اون موقع به واسطه آقای دکتر حمیدرضا قیلیچخانی یک جریانی شکل گرفته بود که بیایم تعلیق رو زنده بکنیم. تعلیق به عنوان اولین خطی که مناسب مکتوب فارسی طراحی شده و در همین جغرافیای فرهنگی ایران هم وضع و تثبیت شده، ما با اون موجی که آقای دکتر قیلیچخانی راه انداخته بود من گفتم که خب بیایم تو فضای تایپوگرافی هم یک تجربه از خط تعلیق داشته باشیم. با اون اساس هم من تعلیق رو شروع کردم مطالعه کردن، کارهای مختلف تعلیق از کار خواجه اختیار و کارهای مختلف رو شروع کردم مطالعه کردن که یک آبشخور فرمی داشته باشم و بعداً بر اون اساس سعی کنم که یک فونتی رو طراحی بکنم. مثلا تعلیق هم یعنی فونت اختیار، باز به احترام خواجه اختیار منشی گنابادی اسمش اختیار شده. این هم خیلی مختصره، یعنی تعداد کاراکتراش خیلی کمه، یعنی در حقیقت مثلا یه نسخ ساده شده است اما لیگچرهای مختلفی داره و این هم که اصلا نسخه اوتیفش هست. نرم‌افزاری مریم هم عرضه میکنه که به راحتی شما میتونی باش تایپ بکنی، اون بافت آزادانه و دینامیک و پیچیده تعلیق رو تا حدودی خواسته القا بکنه. خیلی مشتری‌های عرب هستن، اونا خیلی علاقه‌مند هستن. اختیار جایزه اول گرانشان سال 2022 هم برد در کنار کار مأمون سکال، طراح خیلی توانا و شناخته شده خط عربی، و توشی طراح شناخته شده ژاپنی که در مونوتایپ کار میکرد، خیلی شناخته شده است. در اون کار، در اون رقابت اختیار اول مشترک رو با توشی و با مأمون و با همین این 3 تا اول مشترک شدیم که مأمون جایزه ویژه رو ولی برد برای کار مأمون سکال. من برای اختیار خیلی کلا بازخوردهای خیلی خوبی گرفتم. اختیار شبیه یه خط در اصل، انگار یه خط تازه ما وضع کردیم. اصلا پیچیده نیست به لحاظ دیزاین، منظورم از نظر تعدد لیگچر و کاراکتر و ایناست. به لحاظ دیزاین خیلی پیچیده است اتفاقا که چطوری ما این تقسیم ضخامت رو توی این محور داشته باشیم، در عین حال مثلا تو اون فضای رقعه و اینا هم حرکت نکنیم. نکته عجیبش اینه که خب ریشش گفتی که از تعلیق میاد یه طور و تعلیق ایرانی، اما الان بیشترین مخاطب این طایفه عرب زبان هست. اینکه چطوری یک ترجمه 2 زبانه‌ای داشتی از یک خط هم میتونه اتفاق جالب. خودت همچین پیش بینی داشتی؟ فکر می‌کردم چون تعلیق که اصلا در فضای ایرانی استفاده نمیشه، یعنی تعلیق بیشتر
خودشو در قالب دیوانی در فضای عربی تونست خودشو چون رقعه هم از دیوانی اومده، یعنی منشعب شده، یعنی مسیر از انگار ما یک تعلیق داشتیم رفته به عثمانی، دیوانی شده و دیوانی ما رقعه رو آوردیم بیرون. بنابراین چیزی هم که در این فضا داره حرکت میکنه احتمالاً برای مخاطب عرب زبان احتمالاً جالب‌تر باشه، چون عزبی یا قلم‌های دیوانی برای مصارف اونها به خصوص رقعه که خیلی محبوبه و استفاده میشه. پرطرفدار دنیا. مسیر موازیش توی ایران اینطوری پیش رفته که تعلیق با نسخ ترکیب شده و نسخ تعلیق رو ساخته. میتونیم همچین چیزی بگیم، ولی تعلیق با نسخ تعلیق ارتباط خیلی مشخص و مستقیمی نداره. اگرچه در نامگذاری، یعنی این البته ادعای منه، ممکنه که حالا با شواهد ممکنه که این ادعا رد بشه، هنوز البته شواهدی رو نداریم که بتونه اینو رد بکنه. تعلیق در نسخه شناسی به معنای کتابت کردن فوریه. تعلیق کردن یه چیزی رو فوراً استنساخ بکنه. به معنای معلق بودن، یعنی معنی اولش اونه، ولی در نسخه شناسی به معنای تعلیق کردن، نوشتن خیلی سریع یک چیزی. خط تعلیق ابتدا نامش بر اساس کاربردش بوده، چون می‌خواستن استنساخ فوری بکنن، تعلیق می‌کردن، یعنی خط تعلیق کردن. نسخ تعلیق ادعای من اینه که نسخیه که برای تعلیق کردن استفاده می‌شده. یعنی نسخ تعلیق خیلی بیشتر منطق نسخ رو داره، یعنی در فضای نسخ داره حرکت می‌کنه، کما که نسخه‌های اولیه نسخ تعلیق رو داریم اگه بررسی بکنیم، نسخیه که یک جای شکسته شده، یعنی شکسته شده مثلا انتهایه برمیگرده. ولی حتی در نسخ تعلیق خیلی در نسخ ابتدایی خیلی ترکیبات نسخ رو ما می‌بینیم، ولی مثلا کاف دیگه در نسخ تعلیق‌های ابتدایی کاف دیگه اون شکستگی رو نداره، کاف عمودی دیگه میشه، مثلا همچین تغییرات اتفاق افتاده. نه، این نسخ تعلیق یک رویکرد شکسته کردن نسخه که در تکامل یک مسیر دیگری رو طی کرده. نسخ تعلیق بیشتر رابطه داره با نسخ، چون مثلا ترکیبات پیچیده تعلیق رو مثلا در نسخ تعلیق نمی‌بینیم. تعلیق بعداً در شکسته استفاده شده، یعنی منطق شکسته کردن نسخ تعلیق بیشتر وامدار رویکرد تعلیقی به خط عربی هست، یعنی از اون رویکرد که در خط تعلیق به حروف میشه استفاده کرده برای شکست نسخ تعلیق، برای اینکه خیلی با سریعتر این رو بنویسیم. ولی نسخ تعلیق چیزی نیست که برای سریع نوشتن باشه. در ابتدا کاربردش همین بوده، ولی به تدریج به خصوص بعد از رساله آداب المشق بابا شاه اصفهانی که یک اتفاق، یک تغییر نقطه نظر در خوشنویسی و در کتابات نسخ تعلیق هست، در اونجا بعد نسخ تعلیق در ایران یه رویکرد خیلی صنعت محور ساخت و ساز فرم حروف و اینها رو دنبال کرده، ولی پیش از اون باز کاربردی تر بوده برای نوشتن متن فارسی، برای نوشتن به خصوص متون کلاسیک ادبی، برای اینها در دوره تیموری عمدتاً استفاده می شده. پیش از اینکه میرزا رو، یعنی میرزا در قالب فونت در بیاد، خب در این ایام من خیلی تجربه‌های خوشنویسی دارم و خوشنویس هستم. سال دوم معماری که بودم من استودیو طراحی گرافیک و خوشنویسی به نام باغ تفرج رو به همراه یکی از استادان خوشنویسی که استاد تزیین در اون زمان بود راه اندازی کردم و در اون زمان که من شاگرد استاد اخوین بودم و تمایلم به میرماد بود، به واسطه اون دوره و تحت تاثیر اون استاد خوشنویسی علاقه‌مند میرزا غلامرضا شدم. از اون استاد خوشنویسی که آقای مرتضی قورچی هستن، چون ایشون کار تابلو سازی رو انجام میدادن، کار کردن با کورل و نرم افزار اجرای حروف رو یاد گرفتم و اون ایام بود که من شروع کردم به، چون سفارش گرافیک میگرفتم و برای پوسترهای خودم بخواستم از نسخ تعلیقی استفاده بکنم که با استانداردهای خودم منطبق باشه، حروف میرزا رو سعی کردم اجرا بکنم و
از منابع مختلف حروف میرزا رو استخراج می‌کردم و این مجموعه خیلی مفصلی از حروف دیجیتال درآورده بودم. سال 93 من توفیق داشتم که برای دوره‌های آمادگی برای کنکور پژوهش هنر شاگرد آقای قلیچخانی باشم، رضا قلیچخانی باشم. اون موقع با هم دیگه آشنا شدیم و یک دوستی شکل گرفت و در اون ایام نوسری مریم دنبال پیدا کردن یه طراح بود که یک قلم نستعلیق رو طراحی بکنن. آقای دکتر قلیچخانی بنده رو معرفی کردن، لطف کردن و بنده رو معرفی کردم و این زمینه ساز همکاری من با نوسری مریم شد. در ابتدا من فکر کردم که مثلا همه چی مشخصه، منم حروف رو طراحی کردم، یه تعدادی کاراکترم طراحی کردم، توی فونت لب بود اون موقع و بعد یک عبارت رو که نوشتیم دیدم چقدر اینا هم با هم ناسازگاره و خیلی پروژه سنگینی بود واقعا. و به همون داستان خوشنویسی و طراحی حروف انگار اونجا اون چالشه دقیقاً وجود آره. اومد. اونجا به شکل ملموس شما متوجه میشی که این دوتا با هم دیگه سازگار نیست، یعنی نمیشه چون در خوشنویسی به هر حال دستت آزاد، خیلی کارا میتونی بکنی، ولی در طراحی حروف نه، خیلی محدودیت ها خیلی زیاده. یعنی باید مجموعه رو با هم دیگه در یک کلی تعریف بکنی که این همه اجزا با هم دیگه کار بکنن و اونقدر تمرکز روی اجزا نباشه. برای همین من یه مقطع به خصوصی از میرزا غلامرضا رو انتخاب کردم که ما اون مقطع رو به نام شیوه میرزا غلامرضا میشناسیم که مقطعیه که میرزا مجاور شده در دستگاه معیرالممالک و در اون دوره میرزا به اون شیوه خیلی خاصش میرسه که حد فاصله سال 1290 تقریبا تا 1304 تا پیش از مرگشه و برای اینکه میرزا چون این اتفاقی که در میرزا میفته و خیلی هم محبوبیت پیدا کرده، یک بخشش مدیون اینه که چون میرزا در شیوه حکاکان به لحاظ خوشنویسی قرار میگیره و شیوه حکاکان کسایی هستند که حروف رو با اون منطق تراشش در مهرها نگاه میکنن و اهل دستکاری کردن حروف هستن و دیزاین در حروفشون وجود داره. میرزا این اتفاق دیزاین در کتیبه نویسیش خیلی ملموسه. بنابراین اینها شیوه های مختلفی رو در قوالب مختلف تجربه میکنن. مثلا در سیاهمشق نویسی حروف میرزا متفاوته با سطر نویسیاش، در چلیپا نویسی با سطر نویسیاش متفاوته، در کتابت هم ایضا متفاوته. بنابراین برای اینکه من بتونم یه حروف همگنی رو داشته باشم به لحاظ فرمی، اومدم سطرهای میرزا در این دوره به خصوص رو انتخاب کردم و سعی کردم حروف رو از اونها استخراج بکنم و اونهایی که نیستن بر اساس اون مهارتی که خودم در شیوه میرزا غلامرضا داشتم سعی کردم اونها رو پیش بینی بکنم، بازسازی بکنم و کار میرزا نتیجه همچین روی کردی در طراحی حروف که میگم که پیشترم گفتیم مثلا از یه تعداد خیلی زیادی کاراکتر به یک تعداد مشخص و بهینه‌ای از کاراکترها رسیدیم. به نظر من بعد از این 6-7 سالی هم که از میرزا گذشته ما میبینیم که این حروف با هم دیگه هنوز دارن خیلی خوب و هماهنگ کار میکنن. شاید یک جاهایش بتونه تغییراتی درش به وجود بیاره ولی کلیتش به نظر من هنوز داره کار میکنه و محبوب و استفاده میشه. اتصال به هی آخر همون لیگ چیزی بود که ازش صحبت کردیم. بله خیلی کم، همون یه دونه است. چون که در واقع چاره‌ای هم نیست برای آره دیگه مراره. اینجا جایی که لیگ چه واقعا نیاز. آره ولی جلالیه همشون کامپوننت های مختلفه. ه جداست، لا جداست، لا به دندونه جداست. دندونه به ه آخر نه، اون یه لیگ چه. ولی چه کنم تمام اجزا جداست، کمال تمام اجزا جداست. این نمونه استفاده میرزا توی بریتیش لایبرریه که دوستم برنای زد پناه اونو استفاده کرده برای ترانسکریپشن متن از طریق روی آبجکت های بریتیش لایبرری. یه مثل یا یک جمله عامیانه هست به نام برو دارمت، به اسم برو دارمت. ما یه پلتفرم ایجاد کردیم برای حمایت مالی از تایپوتاک به اسم daramet.com/taypotak که هر مبلغی در توانتون میتونید برید تو این سایت و پرداخت کنید که این چرخه ادامه دار باشه و ما هم دلگرم. اگه به هر دلیلی این شرایط براتون امکان پذیر نیست، لایک، کامنت و سابسکرایب شما هم
میتونه به ما کمک کنه تا دلگرم باشیم و ادامه بدیم. مرسی، برمیگردیم به تاریخ. تجربیات لترینگی که مختلفی که من انجام دادم این برای کتاب رضا اسلام بود، یک نشریه در آمریکا در نیویورک نورتون و من رجوع کرد که این لترینگ روی جلد این کتاب که برای هاوارد باسکرویل هست، یعنی یه پورتری از هاوارد باسکرویل، یک آمریکایی که اومد ایران در جریان مشروطه و در جریان مشروطه کشته شد، یک بیوگرافی از اونه. من برای اون این لترینگ رو انجام بدم و اسلاید بعدی برای پستش لترینگی از ترجمه از یکی از کت‌های هاوارد باسکرویل که میخواست مثلا حالت دست نویسه، انگار هاوارد باسکرویل نوشته یک جایی. تنها تفاوت من با این مردم زادگاه من است و این تفاوت بزرگی نیست. این رو میخواست اجرا بکنم. لترینگ های بعدی اینم سفارش بود در زمانی که اتفاق شیخ جراح در فلسطین افتاده بود. یکی از همین نهادهای فلسطینی به من گفتش که یک لترینگی بر اساس همین اسلوگان نقف به قوت مع فلسطین بنویس. We are stand strong with Palestine. We stand strong with Palestine. این رو بنویس و خب در فضای اختیار هم حرکت کرده تا حدودی، اما خب خیلی فرم صلب و خیلی سنگین تر. بعد از اختیاره یا قبل؟ بعد از اختیار. بعد از تلسک رو هم میشه دید درش. آره هست. آره. این در واقع همون قضیه سبک شخصی که راجعش صحبت کردیم، یعنی ما میتونیم امیر مهدی مصلحی رو ببینیم داخلش، اما ترجمه‌ای در رابطه با این سفارش. یعنی حل مسئلهش اینطوری انجام. دقیقاً. من هیچ وقتم یعنی حالا تلاش کردم که مهارت‌های مختلفی رو کسب بکنم، هیچ وقت از این که مثلا یه تصویرسازی رو امتحان بکنم یا مثلا برم سراغ یک مدیوم دیگه‌ای نترسیدم. یعنی یه جوری نیست که مثلا من فکر کنم که حالا اینو نرم سراغش دیگه پیچیده میشه و مثلا ممکنه به جواب نرسم. عمدتاً اینطوری بوده که این مثلا جوابش ممکن نقاشی ایرانی باشه. مثلا در شدستیم، در آلبوم موسیقی شدستیم، من اومدم اصلا از فضای مینیاتور ایرانی اومدم استفاده کردم و لترینگش رو بر اون اساس اومدم طراحی کردم. از حاشیه امنت فاصله میگیری؟ آره، اصلا حاشیه امن به خصوصی من ندارم. یعنی مدام اینا حرکت میکنن، خودشون رو توی فضای مختلفی تعریف میکنن. مثلا اینجا یک آرتورکی بود برای همین هولدینگ راهکارا که میخواست تو شورومش این حروف رو اجرا بکنه، با فضای ریحان و اینها حرکت کرده و قرار بود که این حروف خیلی باز هماهنگ باشه با اون لوگوتایپ راهکارا و توی اون شوروم اجرا بشن با فلز و اینها روی دیوار. اسلایدهای بعدی هم نمونه‌های خوشنویسی منه. این تجربه من در تابلو مشق مفردات، یه مجموعه حروفی بود که من مشق‌های مختلفی این هست توی آموزش خوشنویسی دیدین دیگه. وقتی میرین غلطگیری پیش استاد، یه صفحه سیاه مشقی میدین، استاد هی کلمات رو برای شما مینویسه توی سیاه مشقی، در طی مثلا 4-5 بار اون سیاه مشقی تکمیل میشه از مفرداتی که از استاد مشق کردن. اینم با این ایده از آموخته‌های من از میرزا غلامرضا من این مشق مفردات نوشتم، اما بر اساس اون بالا روندگی سطرهای قاجاری. یه تابلو 100 در 70. این مشق‌ها از تصحیح چلیپا میاد اما خودش در دل یه اثر شده. آره تصحیح. دو تا نمونه تجربیات خوشنویسی که اینا همون سال 90 و 91 حدودا هستن. سمت راستی نقلی از اثر عبدالجبار خمسه‌ای و سمت چپ هم یک ترکیب شخصی از اون ترکیب میرزا غلامرضا علیان خیرالبشر که میرزا به شکل دیگری ترکیب کرده و منم ترکیب مستقل خودم رو بر اساس مفردات میرزا نوشتم. و اینا هم لترینگ های آزادی هستند که سالهای اخیر انجام دادم به شیوه دونه پردازی، شیوه تذهیبی و نمونه‌های دیگه هم که تجربیات خیلی در دوران جوانی. نرم افزاری بود یا نه دستیه با راپیده. آره دستی با راپید. در واقع ما از آخرین پروژه شروع کردیم تا به سال 87 رسیده. درود بر تو. من عنوان یک حالا فارغ از کسی که داره فعالیت رو تو حوزه حروف فارسی، به عنوان یه مخاطب باید از تو
تشکر و قدردانی کرد که به 2 علت 2 تا تایپ خیلی قوی مثل میرزا و دبیر که یه جورایی نجات داد این فضای گرافیک رو از تایپ‌های قبلی. یا باید یک خوشنویس مینشست و مینوشت برای یک سفارشی، یا باید از فونت‌های متداول اون زمان استفاده میکرد که همونطور گفتی گزینه‌های خیلی ترجمه شده و خوبی از نستعلیق و شکست نستعلیق نبودن برای استفاده. واقعا چشم آزار میدادن برای کسایی که حرفه خوشنویسی انجام میدادن. دم شما گرم که این مسیر رو باز کردی. خیلی ممنون. و فعال بودی. امیدوارم این قضیه همچنان ادامه دار باشه برات. امیدوارم. سالهای متمادی بدرخشی و ما کیف کنیم از این پیشرفت. خیلی لطف دارید. سیاق هر برنامه باید خواهش کنم که لایک، شیر، سابسکرایب یا اتفاقات شبیه به این میتونه ما رو دلگرم کنه که ادامه بدیم و خستگی رو از تن بچهای پشت صحنه در بیاره. مرسی که ما رو دیدید و شنیدید. ممنون ازت امیرمهدی عزیز. قربانت. خیلی ممنون. من سالها پیش یه قطعه قاجاری رو خریدم که یک سیاه‌مشق بود که این جمله خیلی برای من جالب بود همیشه و از اون به بعد سعی می‌کنم که توی طراحی‌هام به عنوان یه تکست سمپل استفاده کنم. هزار سال گذشت از حکایت مجنون، هنوز مردم صحرانشین سیه پوشند.